درود بر شما دوستان عزیز. لطفاً خبر میدادید که در چت یوتیوب می نویسید که صدای من خوب می آید یا اینکه به تعمیر نیاز دارد. لطفاً خبر میدادید و برنامه را آغاز میکردیم. میگن که صدا خوب است. برنامه را آغاز میکنیم. به نام خداوند بخشاینده و بی‌نهایت مهربان، حمد و ثنا مر خدای را و درود رحمت بر پیشوای امت معلم بشریت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و سلام و درود به یکایک شما تماشابینان عزیز گرامی ما. از خداوند کریم و منان میخواهم که در خاندان یکایک شما تنجی، امانی، آسایشتگی باشد. هر یکایک شما بردم باشید، به قوت باشید، تنصیحت باشید و همین شب روزها امید میبرم که خرسند از حیات امروزه خود باشید و گمان نمیبرم که همین حالتهای امروزی که ما داریم به همین حالت میماند و این امیدبری من به نظر شما افسانه میماند. یعنی وقتی گفته شود که امیدوارم که هر یک شما همین لحظه خوش و خرسند هستید، البته این امیدواری برای تاجیکان امروز نیست، چون که همه امان خوشنود و خرسند نیستیم و متاسفانه امروزها روزهایی هست که وقتی به ملت‌های دیگر، به مردم دیگر، به حیاتشان نظر میکنی، از تاجیک بودنت پشیمان میشی. گفتی لایق، استاد لایق، یا به خطا رفته تاجیک تولد شدنم گفته، همین خیل افسوس و ندامت خورده میگردی. اما تماشابینان عزیز، باید این را به نظر بگیریم که هیچ یک حیات یگان ملت بدون شرکت همان ملت دیگرگون نشده است. همه ملت ها حیات خودشان را خودشان دیگرگون کردگی هستند. یعنی اگر ما خالی، بی‌طرف، بدون اینکه کوشش داشته باشیم حیاتمان، زندگیمان دیگرگون شود، آزادی برایمان تامین شود، سرمان بالا باشد و با سربلندی زندگی کنیم، همین حالتی که ما امید میبریم و آرزو میکنیم بدون شرکت ما در بدست آوردن این آرزوها امکان ناپذیر است. حالا ما موضوع را ماندیم که آیا امکان دارد که مشکلی های امروزی مهاجران یک روز باشد که برطرف شود، یک روز باشد که رو به بهبودی آرد؟ شما نگاه کنید تماشابینان عزیز، ما شرایط وزنین، تغییر کننده، سرخم کننده و ما را پراکنده کننده را حتی در سالهای جنگ شهروندی ندیده بودیم که امروز دیده ایستاده ایم. حتی در روزهای جنگ شهروندی و بعد آن، شاید تا سالهای 2017 باشد، 2018 باشد، حیات مهاجر تاجیک، عموما شهروندان تاجیک، سرخمیشان، تأخیر شویشان تا به این روزی ما نبود. حدش تا به امین حالی امروزی ما نبود. ما اقلا پیش لگد نبودیم. یادم هست سالهای
97 98 تو سالهای 2000 نه پتنت وجود داشت در روسیه، نه انداز وجود داشت. همین یک پرپیسکه میکردی تمام بود. همین رو هم تاجیکان نمیکردن. همین میگشتن واسی همین ماشینی همین وزدی که میگن چی میگن پلیس هم میشنیدن همون درونی دام ها یا پشت درخت ها پنهان میشدن تا پلیس گذشته رود. همین از دور صدای ماشین پلیس را شناخته گرفتگی بدن، پنهان میشدن. او پلیس هم نمیفرماد تا اینکه در بین های لیس بازداشتشان کند، زندشان، کوبدشان. این طور نبود. یادم نیست، به نظرم یا سال 97 بود یا آخری 98 بود. من بار در زمستان روسیه رفته بودم. در اونجا در شهر تیومن ما را پلیس بازداشت کرد که من میوه خشک فروخته بودم و در کیسه هم پول کلان بود. و چی میگن یادم هست در مسکوسکی ترکتی شهر تیومن ما را بازداشت کردن همراه یک اکام. در کیسه هم پول کلان بود. نو میوه فروخته بودم من. و پلیس با همون ما را بازداشت کرد که متاسفانه من پرپیسکا هم نداشتم. ما را بود محکم کرد. هر چیز در کیسه من بود گرفتیم روی استول موندیم. مرا جدا اکم را جدا به اتاق‌های جداگانه بردن و در همون کاغذی که پروتکلی که پر میکردن نوشتن من چی داشتم، مثلا فلان مقدار پول، مثلا گریم بعضی چیزهای دیگر، حجت ها فرض کردیم، اما پرپیسکا نداشت. تقریبا 5-6 ساعت مرا داشتن در اتاق دیگر که اکم را پرسجو میکردن. او با آنها گپ زنان کرده است به یک مبلغ معین، یعنی کروپسیه با پاره، و آمدن همه چیز در روی همون استولی که در اون اتاق مرا می داشتن موندگی بود. حتی ما را به همون بازداشتگاه نبرده بودن، در اتاق نفری بودیم و به همون پلیسی که با من سوال جواب میکرد گفتن که به این جواب آمدن، گفتن به این جواب انجامش را جمع کند برود. و چیزها را جمع کردیم، همه را باز من گرفتم به خودم و جواب دادن رفتیم. بعد میفهمم که اکام به یک پولی ناچیز همون پاره داده است و گفته است که در اونجا دادرم هم هست و همین خیلی. بعد ما رو جواب دادن. شما تصور کنید که آبروی تاجیکی زمانهای بعد جنگی یا که سالهای جنگی بعد جنگی چهل بود. اون سالها نه مثلا گریم صلح شده بود، اما تاجیکستان آبروی عزت و احترام خودش رو همون سالها داشت. حتی بین کشورهای آسیای مرکزی ما رفتیم و میدیدیم که اکثرا حتی پرپیسکا هم نداشتن، کار میکردن و این خوری و زاری و این سرکوبی و این تضییق و فشار شتک خوردن ها اینها رو نداشتن. اینها نبود. و تاجیک با آبروی عزت و احترام خودش تنها میرفت، کار میکرد، برمیگشت. هم ما میوه ها رو میدادیم تا اینکه پولش بیاید، ریالیزاسیون میگفتن، ریالیزاسیون میکردیم میوه ها رو تا اینکه پولش بیاید. با کار هم مردی کاری هم میکردیم.
در همون زمستان. لیکن خودشون مثلا گریم بعضی همکاران به مهمانی دعوت میکردن، به مهمانی میرفتیم و این گونه ای که امروز ما میبینیم چقدر بدبینی نسبت مهاجر پیدا شده است نبود و باز هم یک عزت و اکرام هم مردم مهاجر داشت. اون وقتها اکثریت تقریبا 99% گویم هم می شود عائله خود رو نمی بردن. حتی تاجرانی که خیلی مبلغ کار میکردن و با وگان بار می آوردن، با اون وقت با کماسها بار می بردن. مثلا گریم همین خیل از بچه های نوحیه ما میگذشتن از نمنگان، از چوست، از همونجا بوری ازبکی میفرستادن. باز زمستان حتی سبزوات، پیاز و سبزی هم میفرستادن. اولهای بهار هم همین طور. حالا در روسیه برف از بین نرفته است، الکی کارتوشکه های ازبکستان و تاجیکستان به روسیه میرفت. این خیلی حالت ها وجود داشت، ولی تاجیک آبرو، عزت، کرامت انسانی خودش را داشت و هیچ کس او را تا این حدی که امروز هست تحقیر نمیکرد. حتی صلابت و هیبت هم مردم تاجیک داشتند. اگر یادتون باشد تماشابینان عزیز، وقتی که توسط کشورهای آسیای مرکزی، قرقیزستان و تاجیکستان، یادم نیست همون سالهای 99 بود یا 2000 بود، به فکرم سالهای 2000 بود، وقتی که به ازبکستان مجاهدان میگذرند و از ولایت تاشکند یک چند پلیس را اسیر میگیرند و یک چند پلیس خانه ها را خراب میکنند. یادتون باشد اسلام کریموف به تمام سرحد تاجیکستان می نمانده بود. می نگور کرد به تمام سرحد تاجیکستان با ازبکستان. این از چی بود؟ یک ازبکستانی کلان 3 برابر تاجیکستان اینقدر از ما هراس داشت. این شوخی نیست تماشابینان عزیز. اینقدر ما هیبت داشتیم، اینقدر صلابت داشتیم. با وجود آن که دیویزی 201 روسیه در تاجیکستان بود، در روسیه هم خیلی با احترام به ما رفتار میکردن. تا به همین 4-5 سال پیش اگر 60-70% نگوییم هم اینقدر گوییم واهمه می شود، تقریبا 40-50% مسجدهای روسیه را امامتیش را تاجیکان میکردند و در اکثری فعالیت های جامعه شهروندی در روسیه تاجیکان بودند. بسیار معرکه های مردمی با فعال بودن تاجیکان میگذشت. یعنی احترام بود. حالا باشد چی؟ در اکثر کارهای ساختمان برادران ازبک، برادران قرقیز را تاجیکان کار میفرمودند. همچون پاسوبنیک. این استاهای کلان هم بعضی هاش مثلا گریم کروبکا پاتکریش می ساختن، مثلا گریم بعضی هاش کارهای درونی میکردن. در اکثریتش تاجیکان سربالا بودند و با کارهای پستشان مثلا گریم
این ملتگرایی نیست، لیکن از سربلندی یک ملت درک میتید که با بسیار کارهای لایکاری استاهای تاجیک برادران ازبک، برادران قرغیز را کار میفرمودند. استاکاریش را خودش میکرد، کارهای لایکاریش را همین خیلی. یک دوستی ما که در راه آهن کار میکرد، از ازبکستان هر سال 50-60 نفر بچه های ازبک را برده کار میفرمود و اینقدر سربلندی داشتند، اینقدر آبرو، عزت و احترام داشتند. همه این کجا شد؟ چرا همه این از بین رفت؟ چرا مثلا امروز اون چیزی که پیش داشتیم امروز نداریم؟ بجای اون که ما پیش رفتگی باشیم و باز هم سربلندتر شویم و باز هم سربالاتر شویم، برعکس زمینه های به طور صنعی به میان آوردن که ما بجای اینکه سربالاتر شویم سرمان پایینتر شده ایستاده است. من یادم هست سال 2015 وقتی در مسکو برای حفظ دیپلم آمده بودم، در اکادمی گرادوک امتحان ها می سپاریدم. بعد از آن یک چند مدت من در تلویزیونی آسیای مرکزی در ساتیوی کار کردم. من مستقیما زنگ می زدم به سفارت تاجیکستان، از سخنگویش یادم هست محمد ایگاموف، از سخنگویش کامنت می گرفتم، اینترویو می گرفتم. از نمایندگی مهاجرت همچنین. و یک کمتر سفارت تاجیکستان همون وقتها خودش را جوابگو به قضیه، جوابگو به حالت مهاجران میدونست. همون وقتها هم ما تنقید میکردیم، لیکن تا حد جوابگو بودند. همین آقای محمد ایگاموف هر وقت زنگ میزدی اگر خالی باشد جواب میداد، به سوال ها جواب میگفت. حالا یادم نیست، به فکرم ابراهیموف بود نمایندگی مهاجرت یا ابراهیم بود نامشون. حالا این چند سال 10 سال شده است، به فکرم نامشون ابراهیم بود یا ابراهیموف بود. جواب میدادن نمایندگی مهاجرت، به سوال ها جواب میگفتند. و دیاسپورا های تاجیک وقتی زنگ میزدی جواب میگفتند. حالا چی؟ حالا اگر در پشت دری سفارت چند روز ایستاده، نوبت ایستاده، وارد میشوه مو یک دودم رو میگوی، هم میگویم گویی هم نمیتوانی. رئیس نیستند، کجا جلسه رفت، مجلس رفتگی هستند، واخوری رفتگی هستند، امروز نمیشوند، بهوده نپایید. جواب ها همین طور است. همون وقت ها ما میگفتیم اینها سفارت رو به یک چیکه حکومتی حجت فروشی تبدیل دادگی هستند، ولی به هر حال یک کمتر در خدمت مردم بودن رو احساس میکردن. یعنی به مردم احترام قائل بودن، به قدرت مردم احترام قائل بودن، قدرت مردم رو اعتراف میکردن. یعنی مردم در مهاجرت باشد هم قدرت داشت که یک نماینده دیپلماتی حکومت هرچند خودش نمیخواست تا قدرتش رسیدن میگریخت، لیکن میدونست که اگر به همین سوال جواب ندهد، به همین حالت اگر رسیدگی نکند، کارش بیزیب میشود، حتما رسیدگی میکرد.
با فعالان جامعه شهروندی در یک حالت رقابت بود گویا. در اونجا اپای گوهر جورایی بودن، عزت امان، کریم جان یاروف، همه اینها، کرامت شریپوف، همه اینها در خدمت مردم بودن، کوشش میکردن که یکی از دیگر بهتر، یکی از دیگر خوبتر به مردم کمک رسانندگی باشن. دکتر عبدالله دولتوف، هرچند در بین یکدیگرشون رقابت دیده میشد، لیکن مردم از اینها منفعت میدید. 3-4 در مسکو 3-4 افس و مردم خدمت میکرد، مسئولیت های حقوقی داده میشد، جشن های فرهنگی گذرانیده میشد. یک تلویزیونی هیچ یگان کشور اتحادیه شوروی نداشت. تاجیکستان در مسکو تلویزیونی مخابره‌ای داشت، در اونجا ما کار میکردیم. تمامی شرایط مهاجران تاجیک رو مانیتورینگ میکردیم در تمامی سوبیکت های روسیه. و در این حال که فعالان تاجیک خیلی فعال بودند، حکومت نمیتوانست بی‌پروا باشد. سفارت تاجیکستان نمیتوانست بی‌پروا باشد، خودش رو به کاری زند، به کوری زند، به گونگی زند. نمیتوانست. برای همین کوشش میکرد، غیرت میکرد که اقلا در برابر این فعالان که با یک کارهایی کرده ایستادگی باشد، یک کارهایی رو بکند. اما آهسته آهسته کار کردن، دیدن که با این مردم که برای بلند نگاه داشتن، سربلند نگاه داشتن مردم مهاجران شب و روزشان رو فراموش کرده کار میکردن، برای آن که با اینها رقابت کرده نمیتوانند، اینها رو به چه خلاص آمدن، اینها رو باید گم کرد. خانم گوهر جورایو مثلا گریم که در تلویزیون ها حتی در برابر ژیرینوفسکی ایستاده از حقوق شان و شرف تاجیکان دفاع میکردن، دیگه چیکار کردن، چیکار موندن که اون کس هم دیگه صدایشون شنیده نمیشدگی شد. کریم جان یاروف که شب و روز در چی بود، امروز میبینید در این مترو، اون روز میبینید در این صحرا، پگاهش میبینید در اینجا، دایم در کوچه، یک نوشنیک در گوشش زدگی، یک تلفن در دستش، از پیش این پلیس به پیش وی پلیس جانش رو در خطر گذاشته، به اینجا دویده گشته است. او گریزه شد. عزت امان رو بردن، زندانش کردن. کرامت شریف رو بردن، کشتندش. کسایی که برای سربلندی ملت میون بستگی بودن، شب و روزشون رو فراموش کردگی بودن، محض انا همین حکومت جمهوری تاجیکستان، محض انا همین کمانده امام علی الرحمن با دست خودش نفرانی که در خدمت انا همین حکومت بود، کارهایی که انا همین حکومت میکرد اینها میکردن، اینها رو کشت، نابود کرد، زبانشان رو بست، گریزهشان کرد، سر به گریزشان کرد. همین خیانت نیست چی است دوستان عزیز؟ دیگه باقی موندگی دیاسپورا گفتی عبدالله دولتوف، در روسیه دیاسپورای تاجیک وجود نداره. دیگه خب به هر حال بگیم دیگه دیاسپورا ها رو همش رو
سرزیر و زبان کوتاه و دست پیشی بر کرد. همش اکثریتش رو بوز کرد. یک توجیکی بیچوره می درماند به چیزی، به یک مشکلات حقوقی، به یک مشکلات کاری می درماند. فکر میکند به کجا رود، دادش رو به کی بگوید؟ همین خیلی آدم رو پیدا کرده نمیتونه توجیک. دادش رو به کی میگوید؟ همین خیلی آدم پیدا کرده نمیتونه. حالا ببینید در همین اروپا ملت ها، هر یک ملت چندین مرکز ها دارند. یکیش به حقوق های مردم جواب میدهد، یکیش در مسائل فرهنگی جواب میدهد، یکیش در مسائل کاری جواب میدهد. و باز هم چندین ترجمان ها دارند که میرن در سود، در پروکراتور، در اداره پلیس، در هر جا، در بلنسه، یعنی بیمارخانه، هر جای لازم باشد اگر توانند میرن مستقیما شرکت میکنن، نتوانند توسط تلفن شرکت میکنن و مردمشون خدمت میکنند. در ما توجیک به یک کار درماند در روسیه اول فکر میکند که همین آدم مرا میفروختگی باشد یا نه. من به حجت به پیشش روم، با پلیسی روز خبر ندهد که فلانی به حجت است. اول توجیک این رو فکر میکند. مردم دیگر ملت ها چی؟ میرن تمام مشکلاتشون در پیش همون مدافع حقوق بشرشون، قانوندانشون، ادوکاتشون، ترجمانشون، همه رو مطرح میکنند. حالا ببینید وقتی که من در همین اتریش اینترویو می سپاریدم به پلیس، وقتی نو آمدنم، ترجمان من یک افغان بود. وقتی یک مسئله رو مطرح میکردم گفت که این گپ رو نگویی که به تو پناهندگی نمیدهم. فهمده شدی؟ حتیم چی کرد که حتما کوشش کن که این گپ رو نزنی. من پیش از اون که پیش از اینترویو دادنم که این گپ رو با دیگر بخش های مقامات اینجا مطرح کرده بودم، گفتم که نه، این چیزی پنهان میکردگی نیست، باید گفته شاید من یگون چیزی رو پنهان کردنی نیستم. لیکن همون ترجمان از روی تجربهش کمی مرا خورده شده است، همچون همزبانش. در روسیه باشد چی؟ در روسیه وقتی می درمانی، درمانده میشوی، حتما باید یک کمی 80,000 100,000 اقلا قرض یافته، پول نداشتگی باشی بمانی. بی پول هیچ کس قطعیت گپ نمیزند. قطعیت هیچ کس گپ نمیزند بی پول. خور میشوی، زور میشوی، برده تو را لطکوب میکنن، میکشندت، تجاوزت میکنن. یعنی تو میجه ته نمیخورد. ما تا این حد بی‌طرف شده ایم. ما نسبت تقدیر هم ملت خود، هم وطن خود تا این حد بی‌طرف شده ایم. چرا؟ برای آن که زینه به زینه، آهسته آهسته ما را به این حالی، یعنی به گرینده زار شدن آورده رساندند. یعنی
صلاح دیدی مقامات امروزی تاجیکستان همین است که تاجیک سربالا نباشد، وگرنه اگر کرامت شریف فرا نمیکشتند، عزت امان را زندان نمیکردند، دهان گوهر جورایو را نمیبستند، کریم جان یوروف را سر به گریز نمیکردند و چندین نفرهای دیگر، اقلا در همون نشست‌های فعالان جامعه شهروندی شرکت میکردند، گپ میزدند. عبدالله دولت میرفت در تلویزیون برآمد میکرد، کریم جان یوروف میرفت در تلویزیون برآمد میکرد، تلویزیون های روسیه. یادم هست چند سال اخیر که عبدالله دولت فعال بود مینویست اوی مردم به من نوشتن که فلان تلویزیون به من نوشت که در همین موضوع آماده شرکت کنید، یگان آدم هست هیچ کس نیست. کار را به همین حالت آورده رسوندم، هیچ کس نیست که از تاجیک یک کس رفته نمایندگی کند، دفاع کند، در اونجا شرکت کند، از اینترس تاجیک ها گپ زند، از منفعت تاجیک ها گپ زند. نیست. من چند بار همین نوشته های عبدالله دولت دیدم که میگوید فلان تلویزیون دعوت کرد، یگان آدم باشد رود من توصیه کنم. همه را سرکوب کردند. دیگه از تاجیک آدمی گپ میزدگی نماند. وقتی که شما همین خیلی حالت میشود تلویزیون ها دعوت میکنند، جامعه یعنی چوی جامعه شهروندی دعوت میکنند، به یگان نشست ها کنفرانس ها دعوت میکنند، یگان کس نیست که از تاجیک نمایندگی کند. بعد چی میشود حالتون؟ بعد روزی تاجیک چی میشود؟ میگن اینها هیچ کس ندارد، اینها بغیر از همین کپاتلمت ها، بغیر از همین لویکشک و همون روشن و جمشید ها دیگه آدم نیستی در اینجا. مگر این خیانت نیست؟ خیانت امام علی رحمان، اهل آیلش با همین تیم کمانده بی‌ناموسش نیست؟ همین ها نیستن مگر خائنای وطن که ملت رو به این روز آورده رسوندن؟ مگر ملت تاجیک تا به این حد است که اقلا در یگون جا رفته 4 کلمه گپ زده، همین یک شیمی کاستوم گالستوک پوشیده رفته از همچون از بین تاجیکان، از نام تاجیکان برآمد کردن نمیتوند؟ میتوند، لیکن اجازت لازم است. اینش از ویش پرسیدنش در کار، ویش از ویش، ویش از ویش، وای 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 تو کلونی وای وای. کلونی وای وای مثلا گریم زپای برفتگی باشد تمام، کلون نیستن اجازت نیست. همه کار میخیل است. و همین است که تاجیکان امروز به این حالی مدهش، به این حالی دهشت آماده رسیدگی هستند. خیلی خیلی نگران کننده است. همین چیزی که امروز مطرح کرده ایستادیم، دوام موضوع هفته گذشته است، چون که بسیاری ها گپشون نگفتمان و من هم چیزی که میخواستم بگویم نگفتمان. دوستان عزیز، کسانی که میخواهید در برنامه شرکت کنید، گپ زنید، توسط لینکی در چت یوتیوب گذاشته شده وارد شوید، گپتون رو بگویید و اینچنین میتوانید توسط واتساپ زنگ بزنید. حالا من رقم واتساپ رو اینجا میمونم، رقم واتساپ این است، میتونید زنگ بزنید و حرف دلتون رو بگویید و نظرتون رو بگویید که همین مشکلی که امروز به سر ملت تاجیک آمده است ما چگونه میتوانیم برطرف کنیم، چگونه میتوانیم از بین بریم.
از بین بردن که به این سالهای نزدیک محال است، لیکن چگونه میتونیم رو به بهبودی بیاریم؟ چون که ما تا رفت حالت ما بدتر شده ایستاده است که بهتر نه. تا میرود حالت ما بدتر شده ایستاده است. و به سرکوب مهاجران اینها بسندگی نکردند، دستشون تا به همین اروپا آمده رسید. در روسیه همه پراکنده، همه زیدی، همه از هم بدگمان، همه در سیمای یکدیگرش مثلا گریم یک آدمی خیری باوریناک رو میبیند، یعنی باور نکردنی رو میبیند و نمیتوند که برود درد دلش رو به یک کس بگوید، اظهار کند. همه از یکدیگرش میترسد، میهراسد. حتی انسان ها پنهانه از یکدیگر با اهل عائلهشون تماس میگیرند. به این حال آورده رساندن، همین شکل به اروپا هم آورده رساندن. همه را ضد هم، همه تفریقه پراکنده. نباید تاجیک یک شود. ملت ها مسجد دارند، ملت ها مرکز های فرهنگی دارند، ملت ها درسخانه های زبان خودشان را، درسخانه های دینی خودشان را دارند. ما هیچی نداریم بغیر از همین دو سه جاهای اوقات پخته خوراک و مثلا گریم رستورانچه ها و همین آشپزخانه ها دیگه. خیر اون چیزی که ما داریم رستوران هم گفته نمیشه. بغیر از همین درد شکم دیگه هیچی نداره. با همین سایبانی همین چی ها هم تازه رفتار میکنن که آدم مثلا کوشش میکند در احتیاط باشد. سلیم جان برادری گرامی خوش آمدید. سلام علیکم و رحمت الله. سلام و رحمت الله و برکاته. صداتون هست، صداتون بهترین. درست. تینویش با سلامتتون نازمی با شوکت. پروبکا موندم تماشا کردید صدام بیوکسم همین پروبکا هم بیهوده نرود. هر چی صحبت کرده گرفتم. شما درست سلامتتون خسته نباشید. وارد شدید پیش رویتون کشوده شد، پروبکا هم کشوده شد، من ماشین رفته شد. بسم الله بسم الله بسم الله. ما گفتنی چی اولش که پیش از اون که گپ سر کنم، اول سلام علیکم تماشابینان همین کانال بسیار مهم و بسیار شوق‌آوری که با شوکت تاسیس دادن. اول سلام به همه دوستان تماشابینان و دوم خود شوکت جان تبریک میکنیم از عضو اعضای ریاست عالی حزب نهضت اسلامی ترکستان انتخاب شدن. این مسئولیت پرشرف و شما برادر عزیز تبریک میگویم. واقعا هم پرشرف است، هم واجبین است، هم مسئولیتش جوابگریش هم بسیار نسبت به دیگر حزب و حرکت ها در حزب نهضت اسلامی ترکستان مسئولیتش و جوابگریش هم در این دنیا هم در آخرت خداوند خودش کمکتان کند و پیش آمدتان نیک باشد. خوش دوست عزیز، اون بر موضوعی که امروز شما گفته ایستادید موضوع بسیار مهم است، علل خصوص برای مهاجران. ما هم از یک طرف اگر خود چی باشیم هم مهاجریم، خواهیم نخواهیم هم پناهنده ایم هم مهاجریم. در قطر هم برادران مهاجر که حالا در روسیه و قزاقستان و دیگر کشورها هستند، ما خود را در برابر همه ها اسم کنیم، دیگر یگان جای کم جا ما نیست. اما این که گفته شما در همین جا ما بین همدیگر یک اتفاق نیستیم، به اعتماد نیستیم، مرکز ها نداریم، درست است. این گپتان 100% درست. حالا همین در اروپا میبینید دیگر ملت ها، دیگر قوم ها، دیگر نمایندگان دیگر کشورها بین خودشان یک اتحادها دارند، یک مرکز های فرهنگی دارند، مرکز های مدنی دارند. در اینجا باید واقعیت را گفت که همین مرکز ها را در همین اروپا فرضاً مرکز های ترکیه هست، همین کشور ترکیه خراجاتش میبردارد و از یک طرف دیگر
همین کشورهای خارجی که در اینجا مرکز همین فرهنگی خود را دارند هم از یک طرف خراجاتش میبردند هم از یک طرف بین مردمش دشمنی نمیاندازد. این حکومت تاجیکستان است که در بین مهاجرات دشمنی میاندازد و مردم بین خودشون اتفاق کردن، بین خودشون هماهنگ کردن عملهای خودشون کمتر هراس دارند. این واقعیت است. در اینجا هم گفته همون گپای خودم که یک همچین حکومت هست. در خود همین روسیه میدونیم، برادرانی که در روسیه مهاجران خوب میدونن که همین حکومت بین دیاسپوراها چخیل معامله کرد. در ابتدا دیاسپوراها مستقل بودن، فعال بودن، هم به کار خودش شو خودش تابش شو خودش وزیر بود، برای مهاجر کار میکرد. بعدا حکومت ها دست دادن به همین دیاسپوراها، کار دیاسپوراها آوردن سری دیاسپورا مردم، یعنی همون نفرانی گذاشتن که به حکومت تابع باشن، مطیع باشن، یعنی گفته حکومت رو کنن. و مردم وقتی که دید که در سری دیاسپورا نفری هست که حرف و گفته حکومت رو به جا میارد و اون از اون دیاسپورا خودشون رو دور گرفتن. در روسیه عیناً همین کار شد. حالا در اروپا که حالا دیاسپوراها شکل نگرفته است، اما بین همون مردمی که حالا همینجا هستند، مخالفا هستند، استودنت‌ها هستند، دانشجویان هستند، مهاجرانی که 20 سال 30 سال پیش آمده هستند، ما میبینیم که حتی بین همینها حکومت میتواند یا نمیتواند، اومد توانسته است یک تفریقه ایجاد کند. و این همه سببش هم همین است که از یک طرف و همون یک گناه بزرگترین میگوید ترس است. همین ترس سبب اساسی است که ما نتوانستیم یا نمیتوانیم در حال حاضر اتحاد شویم، چون که مردم از اتحاد شدن میترسن که با یکی از همین مخالفا که در یک دیاسپورا، در یک جمعیت، در یک مسجد، در یک چایخانه، در یک رستوران رفت آمدی کنن، نزدیکانشان در تاجیکستان با مشکلی گرفتار میشد. همین ترس است که اصلش صد روی همین یک جای شوی ما مردم مهاجر رو گرفته است. البته آنهایی که در روسیه هستن میبخشن، حالا اینجا دیگر روشنایی راست به چشم میفرد. البته آنهایی که در روسیه هستن با شرط و شرایط خودشون میدانند. از یک طرف بسیاری از مردم 80% مردم به دیاسپورا کار ندارد، به جمعیت کار ندارد، چون که در غم زندگی خودش است، در غم همین روز خودش است، در غم وجود خودش است. و آنهایی که با همین دیاسپورا رفت آمد میکنن، آنها نه همشون، البته بعضیشون هستن که دیگر برای مقامات کار میکنن، مردمی که با آنها رفت آمد میکنن در احتیاط میکنند خودش را. به همین خاطر من فکر میکنم که پیش از همه ما مهاجران میگم، برای اینکه ما مهاجر هستیم، هر یک ما به فرق از اون است که مثال ما سیاسی هستیم یا مهاجر مهنتی هستیم، ما مهاجر هستیم. ما مهاجران اول در نقطه اول ما باید که ترس رو از خود دور کنیم، حتی در همین جا، در همین اروپا ترس رو از بین بریم و بین خود بعض ارزش ها هست که در اطراف همه ارزش ها ما سرجم شویم. مثلا فرضاً ارزش همین تاجیک و تاجیکستانی بودن، حالا ما بسیار با تاجیکان ازبکستان، تاجیکان افغانستان رفت آمد داریم، شش داریم، یعنی ما رو همین تاجیکیت ما رو جمع کرده است. و ما تاجیکانی که از تاجیکستان هستیم دیگر ما رو هم ملت بودن و هموطن بودن. دو چیز هست که ما رو میتواند گرد هم بیارد. ما بعضی نشست‌های داریم و در همون نشست‌ها ما میگیم که حرفی سیاسی در اینجا گفته نمیشود. اینجا فقط درباره فرهنگ و سخن درباره تاجیک و تاجیکستانی میرود. به همین خاطر در اینجا درباره حرفای سیاسی نیست و با بعض برادرانی که بیرون از سیاست هستن با آنها رفت آمد شش داریم. و همین خیلی ما باید دیگر این را تکمیل کنیم. دیگر با ما این را باید در روسیه هم در دیگر جا هم در پای همین باشه، چون که با امید تو حکومت شدن که ما مهاجرا را دستش را میگیرد، دیگر با امید حکومت شدن این یک با افسانه باور کردن از دوستان. به همین خاطر یگانه راه من سلیم میروم یک احمد تاجیک میفهمم که در یک جای یک احمد تاجیک هست، میروم پیش و احمد صحبت میکنم، میروم یک سنت الله دیگر رو میروم پیدا میکنم و 3 نفر بین هم تماس میگیریم و با همین به دیگر کمک میکنیم و شاید یک چیز ساخته توانیم هر ما دیگر وریانت نیست. همین مسئله چیه گفتید؟ همین مسئله تاجیکای
بیرون از تاجیکستان مثلا گریم تاجیکانی قرقیزستان، تاجیکانی ازبکستان، بله. فرض کردیم تاجیکستان قزاقستان. همین من هم با اونها صحبت دارم، مثلا گریم زنگ میزنن یا که میبینیمشون، اونها با دل با گرده‌تر درباره تاجیکستان حرف میزنن. همین حرفایی که مردمی بیرون از تاجیکستان گپ میزند برای تاجیکیت، برای ملت گپ میزند، از خود تاجیک نمیشنویده. تاجیک مثلا در این باره گپ زنی چی میگو، اما تمامی همین بود و شد چیش فکر میکند، اندیشه میکند، هفت پشت بعد پشت فکر اندیشه میکند که همین مثلا گپ زند اگر ضرر میبیند یا فایده میبیند یا نه. بعد یک چیز میگرده بیچاره ها بی‌ملال درباره ملت گپ میزنند. همین چیز اصلا نگرید خود امنیت میگویند. همین حالت که مثلا گریم نفرهای بیرون از تاجیکستان درباره تاجیکستان، درباره ملت، درباره وطن، درباره زبان، درباره مقدسات ملی توانند حرفشان رو بی‌ملال زنند، اما خود تاجیک زده نتواند، این خیلی یک ضرری کلان به امنیت کشور دارد. چرا؟ برای اینکه معلوماتی که برای آنها درباره تاجیکی تو تاجیکستان داده می شود از همون اطراف خودشان داده می شود. درست است که حالا اینترنت هست و حالا میتون مستقیما به اینترنت وارد شده معلومات گرفت، ولی در اینترنت هم معلومات هم تو به اینترنت از آسمان نمیفراید. بله همین مردم است که میگذارن معلومات مقصدناک میفراین. یک روز نمیدونم به خودتون بود یا به برادر دیگر، همین میبینیم که هوش مصنوعی هر چیزی رو که میپرسی طبق معلومات های رسانه‌ای کرده حکومت جواب میده. بله همین بابا برای چی؟ برای اون که همین حکومت خودش موندگی است در فضای اینفورماسیونی، همه رو نابود کردگی است، همه رو از بین بردگی است و خیلی برای بقای خودش عقلانه کار کردگی است، برای بقا ماندن خودش و همین چیزها رو پیش بینی کردگی است که مثلا گریم حاضر باید همه این چیز رو از بین برد. بعد از 4-5 سال این خیلی حالت ها میباید که پیش روحش رو باید گرفته شود و امروز میبینیم همه رسانه های مستقل از بین برده شدگی هستند و حتی هوش مصنوعی فکر آلترناتیوی با فکر حکومت نیست. من به اینفورماسیون های در خود اینترنت بودگی تکیه میکند و درباره تاجیکستان همون اینفورماسیون های وجود دارد که همین حکومت تاجیکستان میگه. برای همین روز میبخشید گفتن بریدم، همین روز عکس امام علی رحمان با معاون سروزیر افغانستان مولا برادر در باکو گرفته شد، یک جای گرفته در وای ماندم، همون هوش مصنوعی ماندم، نظر چی گفتم، یک عجیب و غریب معلومات داد. حالی در فیسبوک هم رو میپرتم، یعنی هوش مصنوعی خودش سرگم زد که چی گفت شد گفتم. همین خیلی هسته. مثلا در مثلا تاجیکان ازبکستان درباره تاجیکستان همون اینفورماسیون دارن که مثلا همون محیط خودشون دادگی است. تاجیکستان از جمله همین خیلی اونها با دل گرده گپ میزنن با طبق همون اینفورماسیونی که معنی سرشون پر شدگی است. همین میبینی عیناً همین خیلی است و این خیلی در یک تهاجم فرهنگی، نه فقط فرهنگی و حتی در یک تهاجم سیاسی خیلی ضرر برای تاجیکستان دارد. در آینده تاجیکستان رو بیچاره کردن برای نبودن فکر آلترناتیوی و درباره یک قضیه عموما رسانه عموما در این فضای اخبار تاجیک نبودن فکر آلترناتیوی یا نبودن خبر آلترناتیوی خودش یک تهدید است. تهدید به خاطر چی؟ چون که یک تا فکر است، همون فکر وایران کنه اگر دیگر مردم دنبال دیگر فکر گشته نمیتواند، یک همون فوندامنتش وایران میکنند. خواهی دوست عزیز برادرم شوکت جان، خواهی کمتر من جمله که میخواستم گفتم همین گفتم
حالا دیگه زنده در باشید. آفتاب میپزم حاضر همین هوا گرم که زنده باشید. زنده باشید. تشکر موسم زیاد برادر. کاندیشنر خداوند نگهبان تو باشه. دوستان عزیز سلامت همه تا خداوند در باشید. پناه خدا باشه. در پناه خدا باشید. سلامت باشید برادر عزیز. حالا همین طور است تماشابینان عزیز. خواهش میکنم کسانی که میتوانید توسط واتساپ زنگ زنید، این رقم واتساپ ما است و کسانی که میتوانید وارد استودیو شوید حتما وارد استودیو شوید. توسط لینک در چت یوتیوب گذاشته شده است و همچنین در اپیسانی مونده شده است و گفته شده است توسط این لینک شما میتوانید وارد استودیو شوید و سخنرانی کنید. شما میتوانید وارد استودیو شوید و گپ زنید. تماشابینان عزیز، حالا نگاه کنید، در جای در کدام حالت امروز نبینیم درست است همه جا منفیت حکومت دیده می شود و در مشکلات را به منفعت تبدیل دادن حکومت تاجیکستان خیلی هنر پیدا کرده است. همه چیز را برای بقایش مهیا میکند و این آسان است. اگر تو غمی خلق را نداشتگی باشی، فرض کردیم نگاه کنید، اگر غمی ملت نباشد، غمی مردم نباشد که تو برای همین در حکومت هستی. مثلا گریم در یک جایی که در اوج درباره ملت گپ زده نمی شود، غمی مردم خورده نمی شود، پس حکومت چی در کار است؟ حکومت برای چی است؟ حکومت چی لازم است؟ اما وقتی که این نیست، فقط غمی خودت رو خوردن، تو میتونی همه مشکلات رو به منفیت تبدیل دهی، چون که مشکلات به سر تونه به سر ملت میبیاید و از اون مشکلات تو میتونی فایده گیری. خدای بردی بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شکرگاه امیدوار هستم سلامت و خوب و خانواد هستید. زنده باشید. گفتنی هستم که الان وضعیت در روسیه بسیار تغییر کرده است. من از اول برنامه شما را پیگیری کرده ایستادم. بسیار تغییر کرده ایستاده است. اون آبرویی که ما 10 سال 15 سال پیش در روسیه داشتیم و اون معامله که میلیسا ها با ما میکردن، الان دو وضعیتی که با خودم مشاهده کردم و دیدم که در همین داخل مسکو تقسیم ایرانه، باور کنید شرم دارم که خود را تاجیک گویم. دفع یکم همون گفت زبان روسی پاساژیر پرسیدم که شما از کجا هستید؟ من گفتم من از تاجیکستان. بعدم سر کردم به همین کار و گپی که در کراکوس گذشته رفت. من گفتم اکنون من این کارا نمیدانم، من یک آدمی عادی هستم، یک شهروند عادی فرزنددار هستم، از این کار بار از مهنت خود میندار هستم، نه کسی که طلب میکنم هرچی راستی گپ شدیم اکا دو بار دیگه میشود خود را از ایران میگیرم. با خدا قسم اکا شرم دارم که از تاجیکستان بگم. باور میکنی دی عینا دینا دیروز من همین خیلی شد یک زنی با آبرویی که در ملاک کار میکرده است تا همون فرودگاه اون را بردم، صحبت های شیرین کرد تا یک انسان خوب. خیلی هم برای این سخنی که گفتم از ایران هستم خیلی مشقتی خیلی یک زیقی وجودم را فرا گرفت، برای که نباید ما این بیقدر باشیم، نه تنها شرم بداریم که خود را از وطن خود بگیریم. باور کنید اکو این یک من گفتم
چی باید ما ایخیل شده باشیم نخواد که ما شرم بیداریم که دولت خود رو عوض کنیم به دیگه دولت، برای که ما آبرو نداریم، برای که اون آبرویی که ما داشتیم شاکردکا اون را این حکومت یک باره به زمین فرو برد. یگان دستگیری نیست، یگان بر ضد اینقدر ظلم و اینقدر کشتار و اینقدر جنایتی که این حکومت انجام میدهد خصوصا برای ملت ما، حکومت ما خاموش است همچون یک متهمی که باور کنید نمیدونم چی گویم. شما آگاه هستید از من به نزدیکی یک واقعه که با آذربایجان ها روی داشت، شما از خبرها آگاه هستید چگونه آنها مناقشه کردن بر ضد روسیه، گفتن که نه تنها شما میتونید ما هم میتونیم، لااقل 5% نه 3%، 3% اگر از حکومت ما صدا بلند کنن با این احوال ما گرفتار نمیشویم. من نمیدونم اینها از روی چی متهم باشند. اینها زورشان در خلق خود ما میرسد، به همین این حکومت ما زورشان فقط در شهروندای خودش میرسد. این متهمات بسیار یک حس شده رفتگی هستند. حالا من شما رو گوش کردم شاکردکا، اخی وقتی که پشتیبانی از ملت نباشد، وقتی که کمک به ملت نباشد، وقتی سفارت غیر از فروختن پاسپورت و تجارت دیگر کاری نداشته باشد، اخی برای ما چی در کار است همین خلق حکومت؟ همین نابودیش خوب است. باور کنید اکو دو بار گفتم که دو بار با من همین خیلی واقعه شد. من شرم میدارم. باور کنید اکو من در حیاتم یگان بار گفتگی نبودم که من از دیگه دولت هستم. خدا گفتم مرا نپرسد که من از ایران یگان چیز را نمیدانم، یگان شهرت را غیر ایران فهمیدگی هستم تمام. خدا گفتم که مرا یگان سوال نکرد. گپ را دیگه سو میبردم که حتی از همین مقصد که تیم دیگرگون شود. این چی مصیبت است؟ تا که ما همین خیلی بقدر میگردیم. شهروندای تاجیکستان بالکلی همش وارد روسیه هستند. ما شاید 1,000,000 اروپا و امریکا و دیگه همه جا هستند. باور کنید اکو از اون تو بلیت همین خیلی قیمتی کردیم 12,000 13,000 تومان. خیلی که یک حجت نیمکالایی دارن، یک جدا کاری بلندتر کرده میتونن. من خطاب من به همون برادرایی که از تاجیکستان بلیت با نرخ قیمت میخرن میخیزن میگن برادر شما چی ضرور دارید اینقدر بلیت قیمت میخرید و شما میتونید چرا ازبکستان بیاید با راه ماشین بیاید در 7,000 ده 8,000 روبل چی ضرورت داره؟ شما میدونید که میاید اول شما چیکار کاری کردگی شما 10,000 7,000 10,000 شما باید رجیستراسیون کنید. 40,000 50,000 روبل در کار که شما پتنت سپاره جای کارتون نامعلوم از کجا کار میکنه. خیلی اکثریتش میایم شوکتکان نامعلوم از جای کارش، برای که حجت نداشته باشی یگان جا کار نمیگیره. خطاب من به تمام مردم ملت تاجیک، ملت عزیز، آیا شما نمیخواهید که تاجیکستان یک دولتی پیشرفته، یک دولتی ترقی کرده تا اینکه از دیگر ملت ها بیایند در وطن ما کار و فعالیت کنند؟ یا که شما تمام ظلم به گردن میگیرید و صبر میکنید؟ شما خودتون خوب دیده ایستادید که حکومت چیکار کرده ایستاده است. در مدت 33 سال حتی برق نداریم. از همه چیز عادی ترین این برق، یک ملتی که خود استحصال میکند برق را. برای همون من وقت شما را شوکت بسیار نمیگیرم. من هر یک برنامه شما منتظر هستم تا اینکه وارد برنامه شوم. اگر چند نتونم صحبت کرده
بسیار گوش میکنن، بسیار راحت میکنن. من به شما احسان میگم. الله متعال خداوند شما را نگهبان باشه، گذشتگیاتون رحمت کنه. این سخنهایی که شما گپ میزنید رنگ دیگر مخالفان مثال بدشنام بسیار با ادبانه یا من استراحت، من دیگه کسی نمیدونم، خودم استراحت میکنم. من شما رو بسیار پیگیری میکنم، از شما خواهش میکنم که برنامه هاتون بسیار کنید، همه سال گفتگوها تا اینکه برادرها بزرگان گپ زنن. واقعیت هم من میدونم هیچ که در حاضر لازم نیست فهموندن وضعیت تاجیکستان و روسیه برای همه آگاه، لیکن همه مرخ شدگیم از خودم کار کرده ختم، همه ظلم بر گردن گرفتگی هستیم و چیزا منتظر هستیم. من نمیدونم. با شما خداحافظی میکنم. خداوند نگهبانتان باشد. من از شما شوکت اکا یک بار دیگه تکرار میکنم همین برنامه ها رو بسیارتر کنید. باور کنید این برنامه ها چشم ملت کسانی هستند که شما رو عموما نمیدونن. وقتی یوتیوب رو روی میکنن، وقتی برنامه باشد در همون لینتا برآمدن میگیرد، شاید یک کس میبینه چشمش روی میشود. ملت بسیار خور و زار است، ملت در عذاب است. من گفتم که من یک پاسپورت روسی دارم، فرزندان همینجا هستن میخونن. اینجا هم برای شهروند روسیه گاه پیلوسش هم هست. اکا مکتب ها به پول است، مکتب خوراک میتن، مکتب ها در پیلوسش هم هست. جاهایی که پیلوسه داره هست. لیکن این معامله که با شهروندان عادی ما غیر تاجیکستان میکنن با ما ایشان نمیتونن کرده. ما با کمی هم باشد یک قدر و قیمت دارن، یک گبزنیشون دیگرگونی هست با ما. زنده و سلامت باشد شبکارکا. خداوند از شما راضی باشد. برنامه ها را بسیار کنید. التماس از شما هم خواهش دارم. شوکت جان صداتون نیست. اکنون صدام هست؟ بله اکنون صداتون اومد. السلام علیکم برادر عزیز من فرهاد عادینایف. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تماشاگران عزیز گرامی، من مخصوص فرهاد عادینایف را به برنامه دعوت کردم چون که فرهاد عادینایف کسی است که سالهای زیاد در روسیه زندگی کردگی است و سالهای زیاد نماینده حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در روسیه بود و سالهای زیاد در روسیه حال مهاجران را پیگیری کردگی است و حالا شاید بهتر و بیشتر از من این مسئله ها را میداند و چون به اروپا هم آمد آرام نایستاد. باز هم میبینیم که در اکثریت صحبت ها باز هم میبینیم که هوش و یادش در همون مهاجران است و در صحبت هایش هم دونسته می شود که هرچند به اروپا آمده است جسمش در اینجا روحش در اونجاست. برای همین تماشاگران عزیز، اول بعضی در همین باره نظرهای برادرم فرهاد رو گوش میکنیم و بعد از اون من یک چند سوال ها دارم که حتما میدی هم و به سوال ها هم جواب میگیرم. اگر شما هم یکون سوال داشتگی باشید اینطور شما میتونید بدهید. مرحمت برادر فرهاد. تشکر زیاد شوکت جان. راستی من برنامه شما رو همش پیگیری میکنم و مخصوصا این برنامه تون رو که همچون مهمون دعوت شده بودم از اول تماشا کردم. شما و بیننده های عزیز اون برادرها که صحبت کردید قریب همه مشکلات مهاجران را گفتید. مثلا شما قریب که تمام نقطه هایی که باید ذکر شود همه را ذکر کردید. با علاوه با این صحبت هایی که شما کردید من چند نقطه را میخواهم بگم. این بیشتر اما تصدیق صحبت های شما است. من با شما یک دو وقتی که شما صحبت میکردید در زمانی که در تلویزیون کار میکردید تو در مسکو این چیزا، من هم دیگه رفتم به همون زمانی که خودمون در اونجا فعالیت میکردیم، خودم و برادرانی که در اونجا فعالیت میکردیم. واسه ما از سال 2008 با برادر عزت همون
якҷо хуб нишаста доштем бо бародарон бо муҳоҷирон ва як гурӯҳ бачаҳое ки дар русия таҳсил карда будану як нафар социолог тамом кардааст, як нафар юрист тамом кардааст, бо онҳо шидем суҳбат кардем ва тасмим гирифтем ки як организатсияи ҳуқуқи башарӣ ки барои кӯмаки муҳоҷирон бошад таъсис бидем ва онро ҳам таъсис додем ки номаш ҳам помощь мигрантам буд, яъне кӯмак ба муҳоҷирон ва хеле фаъолияти хуб кард. Дар як муддати кӯтоҳ 2-3 сол ин хеле худро аз тарафи мусбӣ нишон дод ва бародарон хеле бо як боварӣ меомаданд, ҳарчанд ки дар он шабу рӯз дигар бародаронам фаъолият мекарданд, кор мекарданд, вале чун муҳоҷир зиёд буд дар Русия, бо вуҷуди он ки бародари азизамон худо раҳмат кунад Каромат Шарипов кор мекарданд, фаъолият мекарданд, мо бо ҳам борҳо ҳамкорӣ кардем. Абдулло Давлат кор мекард, дигар бародарон кор фаъолият мекарданд, вале боз ҳам мо медидем ки намерасад. Махсусан дар шаҳрҳои гирду навои Москав, ба забони русӣ Подмосковия мегӯянд, ва шаҳрҳое ки гирди наздик ба Москав ҳастанд, мисли Владимир, Пенза, инҷо ки дар он ҷо муҳоҷирон бисёр муроҷиат мекарданд. мо талош мекардем ки чени зур аст ба онҳо кӯмак кунем. Ин ҳама талошҳои ҳоло мешавад гуфт диаспораҳои тоҷик сабаб буд ки сафоратам хеле фаъол буд, хеле кор мекард, махсусан дар замони охире ки сафири қаблӣ Достиев буд, пеш аз Имомуддин Сатторов Достиев фаъолият хуб мекарданд, ҳаракат мекарданд ки муҳоҷирон кӯмак барасонанд. Ман як чанд нуқтаро мехоҳам ба шумо зикр кунам. Ман онамун наворҳошам ба шумо партофтам. Барои мисол як рӯз ба ман як муҳоҷири оддӣ, ман намешинохтам, шаб бори аввал мешинохтам, ба ман занг зад, гуфт ки шумо ба кӯмаки муҳоҷирон машғулед? Ман гуфтам бале, бифармоед, чӣ хизмат кунем? Дар ҳоле ки мо он вақт аллакай телевизиони Сафоро таъсис дода будем ва худам ҳамчун директор дар он телевизион кор ва фаъолият мекардам, вале дасти муҳоҷиронро ҳамвақт мегирифтем. гуфт ки ба ман ҳамин хеле ҳодиса шудааст, манро хуб то сарҳо скинхед мегуфтанд шуён, онҳо маро, яъне националистои рус, миллатгароёни рус маро парондан. Ба ман 6 тир бо захми 6 тир дар беморхона ҳастам, шумо метавонед ба ман кӯмак кунед? خب ما فوری رفتیم پیش او، از اون نوار هم گرفتیم. البته دکترهای اجازت ندادن ولی ما به هر حال یک نوار کوتاه از اون گرفتیم. من اون نوار رو از فضای مجازی گفتم برای شما پرتافتم. ببینید وقتی که اون رو ما فرداش نشان داده، صدا تو نیست شوکت جان؟ نه قبلیش اون نواری اول، نه نواری اولین است. تمام شما صحبت کردن گرید من میمونم. حالا درباره این دو برادرم صحبت میکنم. وقتی که اون رو ما من البته تا اینو با ایزد صحبت کردم، شبونه ساعت 1 شب بود، با ایزد زنگ زدم گفتم همین خیلی حادثه شده است. حالا من اون رو البته در تلویزیون نشر میکنیم، ولی شما آمادگیش ببینید که فردا سحر با پلیسی همون جنوب یوژنی بوتوا رفتن در کار میشود. اونجا با پلیس صحبت کردن در کار درباره پرونده این برادر، پروندهش رو آموختن در کار که چرا تا حال برای اون از روی این حادثه پرونده کشیده شدگی نیست و چرا ماشین سبکروی این برادر که تاکسی میرانده است با ماشین شخصی است در پلیس محکم است و به اون نمیدهند و پولهایش رو نمیدهند. همه این سوال ها را پرسیدن در کار. ما با اون مصلحت کردیم که فردا ساعت 10 در پلیس و میخوریم، ولی صبح یا شبانه این برنامه در تلویزیون رفته بود، در تلویزیون خبری. خب ما وقت سحر میرفتن کارمندان کنسولی پیش از ما الکی در اونجا بودن.
یک نفر از وزارت یا کمیته مهاجرت که اونم در مهمانخانه تاجیکستان می نشست اتاق داشتن و یک نفر از کنسولی الکی در اونجا بودن پیگیری میکردن قضیه را و تو ما وقتی اومدیم رسیدیم اون چون من قبلا با این مفتشش گپ زده بودم اون مفتش به من پورا از قضیه نقل کرد وقتی من اومدم اون فکر میکرد که من خب صاحب درک این جبردیده هستم و من گفتم که نه ما از دیاسپوری توجیه هستیم و فهموندم و معرفی کردم که عزت همون خب یک چند ساعت پس میآید گفت میدونید از سفارت وقتی که شما این را شب در برنامه‌تون نشان دادید از سفارت و ما سحر بر وقت زنگ زدن و گفتن که آمادن با تمام همکاری یعنی این رو من برای چی برای شما نقل میکنم برادرها ببینید وقتی که دیاسپورای تاجیک در روسیه کار میکردن سفارت هم حرکت میکرد که فعال باشد کار کند از خود یک نشان دهد درک دهد و واقعا هم این برادر رو خیلی ما در یک مدت کوتاه برای اون پرونده شدن اون نفرها رو بر جستجو دادن برای هرچند که برای این برادر جبران پولی ندادن ولی این کس یک عمر معیوب شد چون 6 تیر خوردگی است همین 3 جراحی برداشته است و همه این جراحی از حساب خودش شدگی است و ما هم یک کمک به اون رسانده بودیم سفارت هم تیز حجت‌هایش آماده کرد برای بازپس گشتن به وطن ما با عزت تلاش کردیم ماشین سبکروی این برادر رو گرفته دادیم خب این همه عمل ها نوار بعدیشه که شما لطف پیشتر نشون دادید اونجا نوار رو تماشا کنیم بعد باز ادامه بدیم باشد پیشنهاد که دو بچه ایستاده بودن خمانده ما ایستاده ما 6 تا там южный бутор ну гирифтимшон брафт чез ясна бурману чез макадам хе буйтам брафтимшон макад фроману хе южный бутор гуфтам исмана раҳарах гунзан исвгар гуфтам синстанса омадам синстанса иҷара гуфтам маҳкам кардам иҷара бигар гуфтам гаштам омадам гаштам гуфтам инҷа мефр онҷа бидро гуфтам диромадам хе که با گفتم نه ایست دست چپ که گشتم من گفتم манка اونجا он дальше пешком пройдем گفتم ладно вот пожалуйста ваши места входите фромадам اونجا همین دیاتش در айқиб ду кас будан айқиб диаташ кардам ноҷиқидам хеле руки ровно держи рука ровно держи гуфт дастам ҳамин кардам ки айш ҷиқид дигардама сахт ҷиқидам хело ва дигараш пистолетамон дар сарам пистолетамон хел сарам пистолетамон хитамон дарро вӯй кардаму дастошам хе гирифтаму сим бери гирифтаму баромад 4 типарон ки мағал додам бо хестам сим дираҳ гуфтам мегирдам хестам ки аҷон дига дар шикамам зад دیگه تمام اونجا ماشین اومد از طرف ماشین من گفت چه случилось گفتم выстрелили меня скорая вызвать как скорая اومد گرفت больницу چند روز شده داریم اینجا هستیم روز هفتم چیسلا از روز هفتم ماشین رو گرفته بردن ده ماشین رو گرفتن عدل بردن عدل در محکمه ماشین در عدل محکمه است او دزدو نبردن نه وای گرفتن وقتی ماشین که اومد ایوس روشنی که دیگه گرفتن بعد ملیسا اومدن ساتورنیک اومدن گرفتن رفتن تو ملیسا اومدن اولی در همونجا غیلی داری بودی گرفتن اونجا با همسایه اینجا عقب ماشین دیده بینیم دوباره داری ماشین گردن سلنی را پاس کردن دوندن بعد اسکوری که اومد گفتن اسکور بکنن گفتن رفتن اینجا آوردن و سراغ اپراسیون بگانی کردن ملتشون چی بود بچه‌ها روس
Они рус یا روسی گپ میزدن؟ روس بود Was wäre, wenn dein ولی این یک قصه، این یک از هزارها یک قصه باشد. شاید چنین حادثه ها ما در روسیه بارها شنیدیم. هزارها برادرای تاجیک ما رو در روسیه ملتگرایان روس نمیدونم در هر کارخانه ها غلطیدن، از ساختمان ها از دنیا گذاشتن، کشتن. حادثه ها خیلی زیاد هستن. اگر در این 20 سال اخیر اگر نگاه کنیم خیلی زیاد هستند. متاسفانه در 30 سالی حکومتش امامعلی رحمان نتوانست یک اقلا یک فضای بسازد که تاجیکستانیان بتوانند مردم خود رو برای جای کار تامین کنند. حالا بین کارشناسان و سیاستمداران بسیار بحث هست که کی باید شهروندان رو برای جای کار تامین کند. آیا حکومت وظیفه دار است که زواد و فابریکه و کارخانه بسازد، یا چرا باید بسازد یا چرا باید نسازد؟ خیلی بحث و صحبت ها زیاد است در این مسئله. ولی اگر فکر شخصی من باشد، بیشتر حکومت باید فضا رو بسازد، طرز بسازد که فضا برای زید سیدوف ها باز باشد. چون اگر ما همین چند فشارهای 20 سال اخیر رو نگاه کنیم و یک انالیز کنیم، اکثر اون تاجران، اون شخصیت های با نفوذی که در تاجیکستان میتوانستند کارخانه بسازند، میتوانستند مردم رو به جای کار تامین کنند، اونها یا این که بیزنسشون، تجارتشون کشیده گرفته شد، خودشون روان زندان شد. من همین حالو میتونیم ما ده ها همین خیلی شخصیت ها رو نام بگیریم. رجب علی اودینایف از رایون همدانی کجا شد؟ اون رو تمام تجارتش رو گرفتن، خودش رو زندان کردن و در زندان کشتن. برادر زید سعید. خب ما میتونیم خیلی نفرها رو مثال بیاریم که یک نفرهای ورزیده، کارچلان، مهم که میتوانستن یک از خارج مبلغ گذارها رو بیارن به تاجیکستان که اونها مبلغ گذاری کنن در اقتصاد تاجیکستان و یک تاجیکستان آزاد بسازن. متاسفانه حکومت رحمان بعد آن که حکومت اویلوی شد و خب این خشت اور رحمان، اونا که همه سری روی صحنه آمدن، شروع از آن کردن که تجارتی مردم رو از دست اونها کشیده گرفتن. اساس علل خصوص تجارت کلان رو که این همه این تجارت های کلان سببی دانارها میشد، سبب میشد که دیگر تاجرهای کشورهای بای بیاین سرمایه گذاری کنند تاجیکستان و تاجیکستان پیشرفت کند، اقتصاد تاجیکستان پیشرفت کند. این وظیفه یک دولت است و متاسفانه حکومت امامعلی رحمان این کار رو انجام داده نتونست، از عهده این کار نبر اومد. برادر فرهاد نگاه کنید، اگر خطا نکنم سال 2018 یک دخترک 5 ساله، یک کودک 5 ساله در روسیه تجاوز می شود. هویدا تیلوزاده بود به خیالم. همون کودک بعد تجاوز شدنش همین مناسبت تاجیکان همین طور بود که گویا همون هویدا تیلوزاده 5 ساله تجاوز در نتیجه تجاوز وفات کردگی دختری هر یک شهروند تاجیکستان باشد. رسانه ها پیگیری میکردند، مردم از کجاها رفته در سود شرکت میکرد، چند صد کیلومتر رو طی میکردن رفته در مرافعه های سودی شرکت میکردن. من شخصا خودم از پدرش چندین مراتب کامنت گرفتگی هستم، اینترویو گرفتگی هستم و چندین مراتب صحبت کردگی هستم و گاهی هم برای رسانه نباشد هم همین خیل زنگ زده از حالش رو میپرسیدم و مثل یک کسی بودن که مثلا گریم چی میگوید یک دیسپیچر یک کارخانه کلان چه خیلی تلفنش بند میشود
همون پدر هویدو تلفنشون همیشه بند میشد، چون همه زنگ زده حال پرسی میکرد، تو زنگ بزنید زنیت، تو زنگ بزنید بند است، بعد یکی تلفنات میافتی. خودت همین شرایط همین برای یک کودک 5 ساله تمام تاجیکستان به پاش خسته بود و همین نتیجه هم داد. هرچند حکومت روسیه نمیخواست او رو زندانی کند، چندین مرتبه خواستن سفیدش کنند، ولی در نتیجه همین کوششی مردم تاجیکستان از یک گریبان سر برآوردن مردم تاجیکستان به این نتیجه آورده رسوند که همون تاسر یا همون نازی جزایت رو ببیند، همون تجاوزکار. اما امروز حالا همین چیز به پوست بدن مردم تاجیک نشسته است که نه فقط یک نفر یک کودک بلکه گروه مردان زنان رو با هم آمیخته با پا میخوابونند، شیماشون رو پایین میکنند، بریکاشون رو پایین میکنند، همشون دنبشون رو نشان داده، دستاشون رو بلو کرده، چی میگیرن؟ به نوار میگیرن. هیچ کس مثل همون هویدوی تیلوزاده یعنی میجهش ته نمیخورد. چرا ما به همین حال اومده رسیدیم؟ ببینید شوکت جان، حالا اگر که شما از هویدو مثال آوردید، خداوند جایش را جنت کند، اون دخترچه بیگناه رو، اون کشته شده بود از یک خب سوی اون حداقل قریب که 2.5-3 سال دوام داد. من فکر میکنم که این آخرین شعله های همون همدلی، همدستی و خیزشی تو مهاجران تاجیک و تاجیکستانیان بود در این چنین یک قضیه ها. من چرا میگم آخرین؟ چون بعد اون فقط در قضیه در بردن عزت امان یک واکنش کرده شد و خلاص، بعد اون دیگر چیزی نیست. چرا؟ چون حکومت تا وقتی که خب همین آخران بگیم عزت امان یعنی یک حامی مهاجران که کار و فعالیت میکرد، به هر حال تا وقتی که در روسیه بود یک جنبش های بود، یک کارهای انجام داده میشید و یک مردم با اون صحبت های هفته اینه روزانه ها عزت در مسجد میکرد و در کارخانه های کلان یا بازار ها میرفت صحبت میکرد. یک مردم به هر حال یک بیداری حس میکرد، از مردم یک صدا میرومد. ولی بعد این دیگر کسی نمونده است، کسی نیست که مردم رو بسیج کند. در روسیه واقعا هم مردم تاجیک بی‌صاحب مونده است و متاسفانه این ادامه خواهد داشت تا اونی که این حکومت عوض نشود، یک حکومت مردمی سر قدرت نیاید در تاجیکستان. ببینید مثلا هر یک مقامات وظیفه اولین درجهش همین است که اقلا برای اعتبار خود کار کننده، برای یعنی سرخم نشدنش کار کند، یک کارهای داشته باشد. برای چی مقامات تاجیکستان، حکومت تاجیکستان تا این حد نه فقط اینکه بی‌پروا است، بلکه این اینسیاتیو خودش هست به همین حالت آمدن تاجیکستان؟ برای چی این طور است؟ میبینیم که مثلا بی‌پروا باشد، بگذار یک بی‌پرواگی داشتگی باشد، مثلا غم مردم نخورد، این یک چیز دیگر است. لیکن در بسیار حالت ها میبینید که به همین حالت برای به همین حالت آورده رسانیدن مردم خودش هم تشبث دارد، خودش هم دست دارد. میگی خیر حرکت کرده ایستاده است، نشده ایستاده است، کوشش دارد زودش نبرآمده ایستاده است، این چیزی دیگر است. لیکن میبینی که این طور نیست، میبینی که با دست خودش این کار رو کرده ایستاده است. همه فعالی که از حقوق مهاجر دفاع میکرد ولی میبرد زندانش میکند یا میکشد یا میترساند یا سربگریزش میکند، خودش باشد تماما در این باره چی ندارد و همه هوش یادش در کنده گرفتن پول مهاجر است که برای مهاجر شرایط مهیا کردن در فکر خیالش نیست. چرا؟ ببینید شوکت جان، شما از حکومت های گپ میزنید که اون واقعا یک حکومت است و یک
اگر حکومت با معنای تامش کم نباشد، حداقل یک نیم حکومت است مثل قرقیزستان یا ازبکستان یا ازیره. بگذار این یک حکومت های به معنای پورش حکومت نباشد، ولی خب تاجیکستان ما دیگه نه آبرو دارد نه یک حکومت اویلوی برای کی بکند. هر وقتی که هر چی اون حکومت است، چی اون حزب سیاسی است، چی اون یک کارخانه است، هر وقتی که پرسش است از او یک کس میپرسد، اون خود را وظیفه‌دار میشمارد و حرکت میکند که در پیش پرسنده خود را سفید کند. برای مثال از تاجیکستان از حکومت رحمانوف دیگر کسی از چیزی نمیپرسد. کسی نمیپرسد که چرا وظیفه‌های خود را انجام نمیدی. در حکومت تمام وظیفه‌ها فروخته میشود، چی اون سفیر است، کنسول است، حتی همون در کنسولگری‌ها در جاهایی که حجت گذاری داده میشد و اون البته حجت ها همش با پول خریداری میشود، این وظیفه‌های کوچک هم فروخته میشود و یک کس اومده است وظیفه رو خریده است نه به خاطر اون که به مردم خدمت کند، اون اومده است به خاطر اون که اون پول با اون پولی که خب اون وظیفه رو خریده است تا وقتی که در این وظیفه است باید پول کار کند، زندگی خودش پیش ببرد، نه اینکه برای مردم خدمت کند. رحمان و حکومت رحمان به هیچ وجه خود را وظیفه دار نمیشود در نزد مردم جوابگو باشد، اصلا پروای مردم ندارد و به در نزد هیچ کس حسابات نمیتید چرا او باید کار یا فعالیت کند یا مردم رو مهاجر رو از مهاجران محافظت کنند، اصلا نمیکنند. و اونه که شما میگویید که چرا در بعضی وقت فضا رو میسازند، یعنی طرز بر نظر میرسد که گویا که حکومت در این دست داشته باشد. واقعا در بعضی مسئله ها حکومت در این دست دارد. چرا؟ چون هر وقتی که مردم ترس داشته باشد زیدی حکومت قیام نمیکند. هر چند مردم کم بغل باشد، آسیب پذیر باشد، همان قدر زیدی حکومت گپ نمیزند و گپ هم نمیزند. ببینید حالا وقتی که تمام این حامیای مهاجرین رو اونش رو بردن تاجیکستان کشتن، دیگری زندان کردن، دیگری مجبور کردن که روسیه را ترک کند. کی از مهاجران دفاع میکند؟ کسی نمونده است. و کسی میتوند در این باره گپ زند؟ همین حالا اگر گپ زند از بالاش یک شکایت میشود، پلیسی روسیه فوراً اون رو بازداشت میکنه و به تاجیکستان دپورت میکند. کی چی گفته میتوند؟ اون دیگه میغلطد در دست اون باز ظالما باز بالای اون میشود زود. ما ده ها شاید صدها حادثه هست که مهاجران بعدی دپورت شدنشون زندانی شدن. کسی تا اون نمیدونست که اون مهاجر با چی جرم گناهکار بود یا نه، ولی وقتی که دپورت می شود، یعنی از روسیه اخراج می شود، اون در تاجیکستان بازداشت می شود و حکم می گیرد. اینها همش جوابگو چی هستند؟ اینها همش برای ترس دادن مهاجران که شما رو اگر زور همیت باید گپ نزنید، باید از حکومت چیزی طلب نکنید. مونت که نمیدونم دامادی من یا که نمیدونم دختری من یا کدام خیش و تباری من یا اون نفری که از من وظیفه خریده است در روسیه از حساب شما پول کار کنه، چرا باید اون جوابگو باشد؟ بله نظر من است. بله بسیار خوب. حالا من پرسیدنیم که در همین حال به هر حال یگان کار باید کرد، اما چی باید کرد؟ خیلی سوالی مهم است و خیلی سوال دشوار هم هست. ببینید هر یک ملت، هر یک شهروند و هر یک تاجیکستانی باید در این فضا، در این شرایطی که هست و خب اگر به زبان مردمی گفته بگوییم باید پخته رسد تا مردم ما از درون جان بسر نشود، از جان سیر نشود، قیام نکند، این حکومت رو ریشه‌کن نکند، وضعش خوب نمیشود. مردم است. حالا میگن که چرا اپوزیسیون از دستش هیچ کار نمیآید، هیچ کار نمیکند. اپوزیسیون همین قسم شهروند تاجیکستان است، این هم همین اعضای همین جامعه است. اون مردم است که اپوزیسیون رو میتید قدرت قوت.
بله اگر مردم اپوزیسیا را دستگیری کند اپوزیسیا پرقوت میشود و حکومت رو چپه میکند سرنگون میکند ولی اگر مردم دستگیری نکند کسی نمیتونه نه اینکه اپوزیسیا هیچ کشور دیگر هم نمیتوند ابرقدرت ها نتونستن کشورها رو از بین برن وقتی که پایه مردمی داشتن اگر مردم خیست بدون که فردا حکومت از بین میرود برای ما فقط کمک مردم لازم است خلاص و این شهروندان تاجیکستان است که باید در فکر خودشون باشد بس بگن ظلم بس است قیام کنند خلاص همین ما دیگر علاج نداریم بله واقعا همین مسئله به اشاره کردید حکومت کوشش میکند حتی همون مخالفانش رو هم با دست همین ملت با دست همین مردم لیکویدی رو کند یعنی از بین ببرد تا میتواند یعنی مقصد اساسیش از بین بردن محو کردن مخالفان است لیکن تا جوی میتونستگیش همین کار رو میکند تا به همین مقصدش رسیدن یعنی چی چیز هست چی چیز دیده میشود امروز به جای آن که مردم به مخالفان این حکومت کمک کنن همصدایی کنن همردیفی کنن و در پهلویش باشن اگرچه کمک کردن نمیتونن مثلا گریم اقلا یک راهی چی میگود چی رو پیش کنن که ضررشون نرسد نه امروز حکومت توانسته ایستاده است حتی مردم رو هم بر ضد آنها پیاده کند این کار رو کرده تونسته ایستاده است که بر ضد آنها پیاده کند که آنها بر ضد حکومت هستند ببینید ما در چه حال هستیم همه جانبه حکومت توانسته ایستاده است چی در روسیه است چی در اروپا است چی برای مخالفین است چی برای مهاجرین کاری است چی برای پناهندگان است چی برای مهاجران اقتصادی هست فرق نداره هر بجای باشد مخصوص آن چون غم ملت ندارد برای غم ملت خوردن وقت صرف نمیکنه برای غم مردم خوردن و برای آنها جای کار آفریدن تماما برنامه ندارد همه برنامه‌اش برای بقای خودش است همه برنامه برای بقای خودش است و در این تا جای موافق هم هست چون که کاری که میکند همین است فقط همون فکر خودش یعنی غم خودش حالا بعضی همین در بین همین ما فعالان هم مثلا بعضی همین گپو میبینی که همین یک نفری که فعالیت سیاسی برده ایستاده است اگر همون نفر هم غمی که برای فعالیت سیاسی میخورد سرش رو اینجا میزند سرش رو اونجا میزند این میگه در گرانیت مونده است وای در فلان جا محکم شده است اینش مثلا گریم پلیس زده است اینش این خیل شده است و از همین غم ها یک فعال سیاسی کنار برود فقط غم خودش رو بخوره فرض کردیم همین شما تصور کنید در همین حیاتی در همین شرایطی امروزی اروپا میتواند میلیونر باشد با حساب یورو بدون یگون چیز حتی در عادی‌ترین کار سیاه هم میتواند زندگیش به یک مثلا کرامت انسانی یعنی خودکفایی براه بماند اگر همین فعالیت سیاسی رو نداشته باشد در همین مثال فردی حکومت تاجیکستان در همین حال است به نظر من همه این غمی بیفایده یعنی به نظرش همین غمی مردم خوردن که در کجا برده میرود همه را موندن همین که همین بگیر بزن بخور تمامی چیز همین باشد که تمام همین نقشه تو همین باشد که فقط شکم سیر خودت تنی پوشیده خودت خانه با حیبت خودت فقط همین باشد شد اگر هر یک فرد فکر جمعیتی نکند فقط فکرش همین باشد او میتواند موفق باشد در شخصیت خودش و من فکر میکنم حکومت تاجیکستان در اند همین حال است فقط همین بزن بگیر بخور دیگه یگان برنامه نیست و موفقیتش هم در همین جا است شما چی نظر دارید در همین مسئله خیلی نقطه جالب را شما ذکر کرده شوکت جان
اگر خب ما فردی فکر کنیم، ببینید همه وقت اون نفرانی که تاریخ میسازن اونها میخواهی نمیخواهی قربانی میکنن، از چیزهای گذشت میکنن. مثال حیات شخصی خود رو قربانی میکنن. شخصیت های بزرگ همه وقت چنین بودن. اگر ببینید شخصیت های بزرگ همه وقت تنها هستن، یعنی که دیگر نمیبینید که از اون فرزندش یا نبیرش یا کسی دیگر بزرگ شد، از اون بزرگتر شده است. همه وقت هم خانواده قربانی این فعالیت های سیاسیش می شود یا اینکه فعالیت های اجتماعیش می شود. میخواهی نمیخواهی شما باید از چیزی گذشت کنید. برای یک چیز رو به دست آوردن از یک چیز باید گذشت کنید. اگر این روز ما فکری نمیدونم پول کار کردن یا اینکه زندگی خوب داشتن رو اگر کنیم، البته ما کار سیاسی کار اجتماعی کردن نمیتونیم. من از تجربه خودم میگم که هر نفری که بخواهد و مردم خدمت کند اون قربانی زندگی خودش میشه، زندگی خودش رو در این راه قربان میکند، زندگی شخصی خودش رو. من از برادر عزت همین در همین رو دیدم، از اکثر اون شخصیت ها، اون لیدرانی که در گذشته بودن چنین هست و این یک امر طبیعی است و به این نمیشود. همین شما یگام جا دیدید که به قربانی کجای فتح شده باشد، اصلا نمیشود. اون قربانی ها است که ما کشورها رو فتح کردن، اون قربانی ها هست که کشورها آزاد شدن و ما هم اگر بخواهیم که حکومت رو از این دست این ظالمان، از دست این فسادکاران اگر آزاد کنیم، ما باید قربانی بدیم. به قربانی نمیشود. هر کس در سطح خودش باید که قربانی بدهد. کسی از زندگی شخصیش گذشت میکند، کسی از مال دارویش گذشت میکند. فقط این رو هست که ما میتوانیم در این رو موفق شویم و نباید ما خسته باشیم. نباید مهاجران دیگه یا که نمیدونم مردمی تاجیک فکر کنن که نه دیگر این کار از دست ما نمیاد، باید که دیگر رحمان رو با قول خودش گذاشت، باید توکل به خدا دیگه با امیدی که که خود دعا کرده شینیم که که خدا خودش رحمان رو نیست میکنه. نه، ما در برابری که دعا میکنیم باید عمل کنیم. تو ما اگر در بری دعامون عملمون نباشد موفق نمیشویم. موفقیت ما در عمل است. خدا هم وقتی که به شما میگه که من فرض گرداندم شما رو برای شما نماز رو شما 5 وقت نماز رو فرض کردند، شما یک مسلمان وقتی که خودش مسلمان میگه من مسلمان میگه، اون رو با عملهاش میشناسه که مسلمان است. خب به همین زبان گفتن که دیگه هر کس هم میتونه در چی بگه، ولی عملها نشون میده که تو مسلمان هستی. یعنی عملهای ما نشون میده که ما یک نفر هستیم، شخص اجتماعی، لیدر، هر چی هستیم. فعالیت میکنی، کار میکنی، زحمت میکشی، بعد موفق میشی. تو اگر این زحمت ها نباشد خداوند ما رو موفق نمیگرداند. برای همون من توصیه میکنم از مردم که خب خسته نباشید، اصلا در فکر اون نباشید که ما شکسته ایم یا میشکنیم. نه، همه وقت باید حرکت کرد به پیش. در مبارزه همه وقت مبارزه و پستی و بلندی دارد، باخت دارد، برد دارد. همه وقت چنین بود. این دیگه حیات همین است. قاعده حیات زندگی همین است. قاعده مبارزه همین است. شما اگر آمدید در مبارزه خسته ناپذیر باید باشید. فقط باید تلاش کرد. این تلاش ها است که ما رو به موفقیت میرساند. سلامت باشید برادر عزیز. حالا ببینید تاجیکستان 600,000 قوه ذخیروی چی دارد؟ حربی. 600,000. از همین در تاجیکستان همگی در صف قوه های مسلح همگی 15-16,000 نفر هستند. از 600,000 همگی 15-16,000 نفر هستند و خلاص. و در یک دعوت فرض کردیم از 13 تا 14,000 عسکر لازم می شود. از 600,000
از 600 حاضر این 600 هزار من 5 سال پیش حساب کرده بودم شاید حاضر 700 800 هزار شدگی باشد وابسته به مثلا نفوذ اهالی زیاد شدن نفوذ اهالی شاید 700 800 هزار شدگی باشد این شمار من تقریبا از معلومات 5 سال پیش بود حاضر شما نگاه کنید همین برابری موسمی خدمت حربی دعوت به خدمت حربی اومدن حکومت تاجیکستان 600 هزار نفر رو میلرزوند برای 13 هزار نفر برای جمع آوردن 13 هزار نفر مادری 600 هزار مردک دل لرزک میکنن حالا پدراش مثال نبیاریم مال پدرها که خیلی یک کمتر خودشون خدمت حربی دیدگی هستن یک کمتر به هر حال دیگر خیلی‌تر همین مادری 600 هزار یعنی مردک جوان از همون 18 ساله تا 27 ساله میلرزونه اگه شما نگاه کنید در یک ملتی که هر بهار و هر تیر ماه مادرش 600 هزار تا 1 میلیون مادرش وای خواهر دارد مثلا گریم پدر برادر اما تقا اما خاله همه این گریدگه یعنی یک ملت در یک سال دو بار دل لرزک میکند به طور سنی در حالی که در تاجیکستان یگان خیلی جنگ نیست بعد از سال 1997 یگان خیلی جنگ وجود ندارد و یگان حالتی مثلا بغیر از یک بار دو بار در قرقیزستان در سرحد قرقیزستان همون مناقشه روی دادن دیگه یگان حالت جنگ همین یک بار دو بار اینی محمود خدایبردی و همین ها از 2000 مینیمم 25 سال این طرف بغیر از همون مناقشه قرقیزستان هیچ حادثه چی روی نداده است لیکن هر سال به دو بار مادرای تاجیک دل لرزک میشن یعنی در یک حالت دل لرزک نگاه داشتن ملت به نظر من این هم چون که 15,000 عسکر جمع کردن از بین 600,000 یگان مشکلی نداره لیکن اصلا مقصد اساسی هم همین است که به نظر من با همین کار این خائنای وطن این وطن فروشا میخوان دیگه ملت تاجیک مادر تاجیک دیگه فرزند سربالا نپرورد فقط همین او گرید روز شب پینهان شب براو روسیه اینجا نایست خدمت میبرند شلت میکنن کورت میکنن کارت میکنن برای اون که همین گمان مادرها راست شود هر سال چند کس برای سنی میزنند شلش میکنن کلش میکنن کورش میکنن جابرمانش میکنن به عقلش میکنن به زبانش میکنن خدمت حربی بسیار میکنن تا اینکه مادرای تاجیک همین ترسشون یعنی تصدیق شود تصدیق خودش یابد و ملت در همین حالت ترس و وهم و وحشت زدگی نگاه میدارن و همین تروریستی نیست چی است همین تروریستی مضمونش دهشت افکنی تروریستی مضمونش وحشت پراکنی یعنی تروریسم به تاجیکی ترجمه کنید مضمونش دهشت پراکنی وحشت افکنی مردم را به ترس انداختن می شود وقتی که این است یعنی همین حکومت تروریست مردم ترور کرده ایستاده است ترور همین است مردم به ترس وادار میکنی ترور کرده ایستاده است و مردم خاموش است در حالت ترور قرار دارد مردم یعنی مردم تاجیکستان ترور می شود در حالت ترور قرار دارد لیکن مردم خاموش است یگان راه وجود داشته نیست به سر مردم یگان فکر می اومده است که مثال گریم من از همین راه چخیل نجات یابم و فکرها جمع می شده است و به همین سوال نوبتی من همین است که برادر عزیز فکر شما چی است؟ بسرتون یک بار همین خیلی فکرها اومد که چیکار کنیم؟ خب ببینید شوکت جان من از سال 2008 که اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان شدم و این سو تا امروز
خدا دانست اگر روز شاید نیست که در این فکر نباشم. هر یک سیاستمدار اگر در هر روز نه در هر ساعت در این فکر نباشد اون سیاستمدار موفق نمیشود. ما که دیگر دعوای سیاسی داریم و باید در این فکر باشیم و تمام راه‌هاش جستجو میکنیم، میکوبیم. مردم مخالفین تاجیک در حال حاضر در اون قدم هایی که برای در آینده برای یک کارهای جدی عملی کردن قرار دارن. ما تلاش داریم که تمام راه‌های مشروع را استفاده بریم. حالا ببینید این پرونده حزب نهضت اسلامی تاجیکستان که به سود بین المللی جنایی کشانده شد، این اولی کار است. حالا در آینده باید دیگر کشورها هم این کار رو انجام بدهند. یعنی اپوزیسیون تاجیکستان یک مخالفین تاجیک یا حزب نهضت اسلامی تاجیکستان نیست، دیگر ها هستند. مردم تاجیک دیگر همش وظیفه دار است این کار رو کند. و قدم بعدی البته این خیزش مردمی است. مردم باید دیگر با راه‌های مشروع این حکومت رو از بین ببرد. این راه‌ها مردم روزش میاد خودش دیگر دست به کارهای جدی میزند. مطمئن باشید. درست است که یک سیاستمدار هیچ وقت همه برنامه‌هاش رو در فضای مجازی نمیگه، ولی خب باید مردم دیگه بفهمد که ما هم در فکر این کارها هستیم، در فکرش هستیم که چگونه تاجیکستان رو از دست حکومت خانواده‌ای رحمانوف خلاص کنیم. من فکر میکنم که در آینده این تغییرات به عمل میاد. مردم سوریه 10 سال جنگید، بعد 10 سال جنگیدن یک نسبتاً آرامش بود، یک سازش های موقتی بود، ولی همین که فضا دیگر شد در بین چند روز همکی مردم قیام کرد و حکومت بشار اسد با ریشش از بین برد. کنی اون حکومت 61 ساله خانوادگی بشار اسد کجاست؟ مطمئن باشید که حکومت خانوادگی رحمانوف هم از بین میره. این دور نیست. کسی فکر کند که خیلی دور است، این اشتباه میکنه. بله، تشکر زیاد برادر عزیز. سلامت باشید. با زنده اجازه باشید. چیزی هست که گفتنی هستید و من نپرسیدم. راست گپ شما تمام حرفا رو زدید، دیگر برای ما چیزی هم نموند. هر چیزی بود. خب اگر که در آینده باز ما با شما هستیم، سوال‌های پیدا شدن، ما در خدمتتون هستیم. سلامت و سربلند باشید. برای شما موفقی آرزومندیم. زنده باشید. تشکر زیاد برادر عزیز. ما تشکر برای خدمتاتون که دارید در این برای ملت خدمت میکنید. سلامت باشید. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید. در پناه خدا باشید. زنده باشید. محمود شریپوف بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شوکت جان آواز هست؟ و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. صدا هست. خود در مسئله همین مهاجری در روسیه بودگی نه تنها در روسیه بودگی، خود در قزاقستان دیگه دولت ما یک چی گفتنی هستم برادر. وقتی که همون خودی حکومتی ها یا وقت گفتن که مهاجرای ما بی سواد ما واکنش کرده بودیم، من خودم شخصا واکنش کرده بودم برای که ما معلومات اولی داریم، لیکن صفت مهاجرت چندین مراتبه پس شدگی برادر عزیز. اون شخصایی که پس شدگی از بچه‌هایی که صنف 9 میخونن 10 تمام کردن خیستن گرفتن اومدن همونجا چه روسی اومدن همونجا هم روس شده گشتن برادر. فهمیدی؟ اینها یگان واکنش کرده نمیتونه. اینها نه زبان نمیدونه نه قانون نمیدونه. یا همون شرط رحمان فتی کلام شدگی. ای پدرلای تو حکومت خودکامه دزد غارتگری بی‌ناموس بدنفس خود همین رحمان گپ زدگی بود این گپا. بی‌ناموس بدنفس حساب مهاجرا شما روزتون میبینید گفته خودش گپ زدگی بود. همین حکومتش خودشه. باور کنید برادر. نه پارلمان کسایی یک واکنش میکند با اون قانون‌های ضد مهاجرت
مردم اینجا از همه طرف زیر کردن، پارلمانمون خب، حقوقدانمون خب، این سفارت خب، کنسولگری خب، هیچ کس پروا نمیکنه. برای چی؟ ما برای روسیه غلام حلقه برگشت آوردگی. این یک طرفش. اون دویم طرفش برای چی؟ فقط همه مردم تاجیکستان با چرخ هستن. بسیارتر من همچون یوریست میگم نه، من با اینجا بسیار همخورم هم هست، برای همون میشنم چون صحبت میگم. برای چی؟ برای اون که همه آسیای میانه پابند دین اسلام فقط تاجیکا. شما باور کنید این نه ازبک میبیا همینجا با عرقخوری پیانگریزی ما دیگه قرقیزش هم میخیر، ترکمن نیست، قزاق نیست اینجا، فقط تاجیک. حساب همین تاجیک نزدیک به مردم قفقاز، چچن، اینگوش، داغستان، فهمیدید؟ برای ما برای بها یک چیگم یک نمونه هستیم نه تاجیکا. همین تاجیکا ریشدار میزند، تاجیکا کنه چلو چنگ میکند میزند، تاجیکا پس میکند، جنایت کند تاجیکا، ویشکیکا دیگه همین ملتگرایاش هم همین سری تاجیکا زوری میکنند به شرطی که همین قفقازیان ترسن، همین کار نکنن. فهمیدید؟ برای ترساندن شهروند خودشه. برای همونقدر اون تاجیکایی که با شهروندی همین روسیه دارد، ایران هم قدر ندارد. حسابی که بهای ترساندن موی قدر موی پست نابود کنه پرستگی. این یک. دویمش هم یک پیش از یک بچه برآمد کرد گفت من شهر میدونم تاجیک. من شهر میدونم تو همشهری من هستی، تو تاجیک هستی. من گیجا نباشد من تاجیکم. اما قطع قفقاز و قرقیز و دیگه ملت کار میکنم سرم بلند. برای چی؟ من نانم، ملتم، عزت و نفسم من هیچ کس نمیتونم. من تاجیک هستم یکم. همین سرزردش هم میدونه. وقتی که من همینجا داشتم خواستم تاجیکستان برم، امنیتی همین کارگر امنیتی هم همینجا به تاجیکستان ایستاد برام دید. من قطعی به روسش امنیتی روسیه گفت زدم که و گفت که نه، گفت ما توی نمیتیم، گفت ما توی حق دادن هم نداریم. گفت فهمیدید؟ برای چی که من روی قانون گفت دادم، تلاوت قانون. من یک کلمه گفتم، من فرقش نیست. حاضر من میرم، من نمیترسم. 10 سال میتونم، 15 سال که نصیب باشد من اونجا میمونم. من حیات خوش رو دیدم، زور دیدم، قل کردم این حیات. فهمیدید؟ فقط از خدا طلب میکنم که گناهامو بخشه. برای من گفتم که من حوض من میگیری میپرتوی تاجیکستان، ایرپورت میفرام، یکم میدونی برای من چی میکنه؟ مسخره میکنه که از شهروند روسیه گرفتی، روسیه تو یاردم داد یا نمیگه. پس از این معامله تمام شهروندایی که تاجیکایی که روسیه گرفتن با او چی فکر میکنن؟ گفت نه نمیشد. گفت اما امنیتی شدگی بود. تا چی حد همین حاضر تا چی حد داشتن شهروندی روسیه برای تاجیکان کمک کرده شده است؟ مثلا اگر پیشتر مردم خیلی کوشش میکرد که شهروندی روسیه رو داشته باشد، حاضر بعضی هم میگن که قریب که همین پرپسکا با این گپ شدگی است، یعنی هیچ چی برای شهروندای بیرون سافتر جان باید بار دیگه میگم نه، این از وابسته از خود همون شهروند تاجیک. اگر شهروند روسیه گرفتگی باشد، خصمش باشد، کورش باشد، حکومت تصدیق میکنید که میگوید همین بیسوادها میرن به سبب از صنف نو تمام کرده اومدگی است. من بچه های شهرونده من میدونم آدمای 40-50 ساله زبان روسیه نمیدونه. من حالشان نمیخندم و چون اقشان خیست آمدگی هم پروگرامی بیش نیتاکت آمده گرفتگی طرفای سیبیر با لیکن حسابی که پول و پیسه همین خودی سنتر و پیتر با بسیار روسیه بسیار شهرهای کلام با یا میبه همینجا کار میکنه، بعد میبرد میگوید که خود تو چه گرفتی تو زبان روسیه نمیدونی. فهمیدی؟ همین سبب بعد مزاق سر میشد و پسزنی سر میشه. لیکن برای چی تاجیکای ما رو پس میزنن؟ من شما رو گفتم که برای همون مردم قفقاز یک قالب بگیرن. ما همه نمودمای مونن، ما سیاه چشم، سیاه ریش بگوده. فهمیده؟
و برای همون قدر حرکت میکنن که موی پس دادن حساب همین موی پس دادن و حالا یک قوله بعد نگاه دارن که ترشیده یکم شما کار نگاه دیگه کنید نکنن. شما اکو نگاه کنید در همین من در همین آستریا زندگی میکنم. در یک همین مسجد ترکو یک پیرمرد قطع یک پیرمرد و خوردم. پیرمردی 71 ساله است. 49 سال پیش از ترکیه آمدگی بوده است. زبان نمیسی رو نمیدوند. زبان اینجا زبان نمیسی است. زبان نمیسی رو نمیدوند. با همون به زبان خودش به زبان ترکی گپ زده میگرده. 49 سال شده است زبان نمیسی رو نمیدوند. یگان کس نپرسیده است که چرا تو همین زبان نمیدونی. همینجا آمدگی است، کار کردگی است، فعالیت بردگی است، در یک چند همون چیها کار کردگی است. از اون نپرسیدن که چرا تو همین زبان نمیسی رو از یاد نکردی یا که از خود نکردی، به زبان نمیسی گپ نمیزنی. میگوید 49 سال شد. مثلا اگریم شما نگاه کنید یک نفر مثلا به یک کشور دیگر رفته زندگی کرد، درست است زبانش رو دونی، عرف و عادتش رو دونی. حتی در همین کشورهای استرالیا هم مثلا برابر یک مهمان برابر یک مهاجر آمدن از او طلب میکنن که زبانش رو آموزی، اینتگراسیون شوی، تاریخش رو آموزی، قانونش رو آموزی، اینتگراسیون شوی. لیکن همین چیز اجباری نیست و کسی که ندونست قانونش رو خور زور شده، لط کوب شده، شکنجه نمیشود. حالا ما گفته شدیم که مثال گویم عیب خودش، هر کسی که شکنجه میشود یا که عذاب میبیند، رنج میبیند، کلفت میبیند، عیب خودش. اینجا یک چیز ما باید از همدیگرش فرق کنیم که چه خیلی یک انسان که حیوان نیست کرامت انسانی دارد و کرامت انسانی او را تمام قانون‌های بین المللی، کنونسیا ها، قانون‌های همون کشور از روی قانون‌های بین المللی با تکیه به قانون‌های بین المللی کانستیتوسیون این کشور شما گفتید حقوقدانم کفالت داده است. چه خیلی ندانستن زبان او را خور زور میکند. به این حالت آورده میرساند که کرامت انسانی او زیر سوال گذاشته شود. من به همین حیران میشم. نظر شما این چی است؟ نظری من گوش کنید. فرهنگایی که تا سال 91 تا پاشپوری روسیه تولد شده است در تمام SSR قانون روسیه میگه روسیه Россия правопредник закон об СССР. فهمیدید؟ همون правопредник و حقوقی شهروندی همون وقت همون در به تولد شدگی خودش به قبول کرد. بعد از اون که تاجیکستان و روسیه کدن امضا کردن و یک چند سنده بعد از سال 91 دیگه این مردم تاجیک اون حق حقوق جدا، فهمیدید؟ جدا برای همون قدر. من از با یک چی میگم، من از بسیار میگردم تمام ساختمان کوبین تریه هندو گرفتگیان همه مردم ماشین به سوار میکند جای کار میبرد و ماشین به سوار میکند از جای کارش میبرد. روزهای استراحت به سوار میکند بعد مسکو لنینگراد پیتر دیگه شهرهای کلان میبرن نشون میدن. فهمیدین؟ تاجیکای ما این کارو نمیکردن. سببش چیه؟ سببش هم میگم ما داخل SNG ده هستیم. فهمیدین؟ اگه با تاجیکا با میشد ما SNG ده هستیم. یعنی همین مقاله تاجیکا آبی دری خانه خیره است. انا برادر برای همون قدر اگر تاجیکای ما ایها برای چی ما ایها حقوق ما پرس حقوق خود ما طلب کردن نمیتونیم. برای طلب کردن حقوق ما حقوقدانای ما همیشه مجبور میکنند که طرفداری نکنند. کی طرفداری نکند؟ خود همین حکومت تاجیکستان برای که حقوق شهروندش حمایت نمیکند دیگر جمعیت های هم نمیتد حقوقش حمایت کرن به. فهمیدی؟ نمیموند. من حوضی از چی بگم میگم
شفقت جان برای اوزی چیکار کردن در کار همین چیکار کردن در کار اطلاع سوالی که ما دادنی بودن به برای تو بود. من یک برای من حوزه همین چند وقت فکر میکنم اکو میگوید که بعضا نامردی هم کردن در کار برادر با شرطی چه نامردی همین اگر یگان دولت ابر قدرت به چسبیدن در کارو این خانواده نابود کردن در کار بعد او دولت کراچی جوابش دادن در کار فهمیدی دیگه علاجمون نیست ولی همین ما سوریه میگوییم برای سوریه کی یاردم داد ترکیه یاردم داد اسرائیل یاردم داد اما امریکا یاردم داد که همین حکومت اسد چپ میکنه روسیه زورش نرسید حمایت کردن نتونست فهمیدی برای همین قدر ما میگیم که این پدر لعنت برای چپ کردن تاکیه کردن دکان به یگان دولت ابرقدرت بعد از چپ شدنش که با همون دولت ابرقدرت پرتفلی خولیش دستاش میگه که میخوای قطعی کار کنیم قطعی ما شرایط از دیگر میکنیم دیگه خیلی میکنیم فهمیدی انا وقت ما یگان لویل میشیم دیگه وقت ما باور ما انشالله من نمیگم که مردم ما خیلی ترسو دیگه من فقط یگانه میترسم که اگر نمود مردم خودش خیزد با هم شخصا پیدا میشد که آدمای میلاد بودگی شخصیت های بزرگ نابود میکنن بله بعد وقتی ما چی هست ما بزرگامو سبق آموختگی نیستیم جوان مردی حسیات وطن دوستی با همه معلوم که حسیات وطن دوستی جوان مردی فقط همین پیتوخی رحمانو وای نه جوان مرد است نه وای حسیات وطن دوستی شای وای آدم به یکی 25 ساعت 24 ساعت اگر سودکه باشه دیگه 25 ساعت فقط هوای تعریف میکنن ولی اگر یک شخصیتی بزرگی ما اگر مرده باشد 15 عصر پیش مرده باشد نامی وای نمیگیره روز تولد وای نامی وای نمیگیره چون وای مرده با مبادا رحمان پیشتر نشود فهمیدی ولی من درباره زنده ها گپ نمیزنم برادر عزیز مشکلات ما چیه مشکلات ما همین که همون پدر و وای اکی هستن مردم ما من نمیدونم خدا مهنت کسودی تو حکومت تاجیکستان بردروغ من حکومت تاجیکستان نمیشد هیچ کس روسیه رفته کنکور نمیتونست این احمقانه ده فکری احمقانه تو خدا مهنت بکنی 12 ساعت کلام میزنی خلوق گرم طلوق دیگه تو مبلغ پیدا میکنی خونت میفروشی این حکومت هیزی نو دبری مرزی پسکوده خورده گشت است کیف کنه با وای همون جریمش هم میموند با اندازش هم میموند کلی خر برین کار نیست برای همون قدر من میگم ده تو مهنت میکنی برای مهنتی کرگید مبارزه بردن ده مهنتی که حلال میکنی مبارزه بر برای حفظش مبارزه البته باور کنید اگر همون هیچی مول ملکت گیری و یک چند فیض برکه میشه اما یک سومت دست میشه باور کنید برادر عزیز برای هم خودم هم میگم که هم پدرو یک مراجعتی من همین که شما با خدا همین بعضا میبینم یا رفیقای منم هست 4-5 تا بچهش همیشه غلام با این کار میکنن و چایخانه به چایخانه اوس روغنی خورده میگه ای من بچه‌ام کار کرده ای برادر عزیز همون بچه تا راهی حق به یک شتی چیکار میکنه و روغنی اوش خورده نبیره تا یک علم اومده یک آدمای بزرگ که شناس کن که نمی هم خدا مایده بچه چه رحمانو فهم میشناسد یکی بزرگای ما نمیشناسد و بزرگای ملت چندین هزار آدم هست ما تقاضا کردن نمیتونیم برای همین قدر من میگم که این عمل برای عمل شده است در کار همین واکنش کردن در کار همین روسی به همین حق قطع قویمون که تو حق موشی خیز کنسولگرا را سفارت را گفت که عریضت نویس دست نویس کن که من همیشه عذاب داد من همیشه پول میگیرید من میخواد همیشه کنم اینا عادت کرده گم حساب مردم ما خب کن دیگه کن تو خیر خب
خب شدن گیری خب رنگ مرغ میشی. برای همین خدا موقع دیگه همه سلامت باشین برادرو. بیدار سلامت باش. شیطان. این تشکر شرمندگی زیاد. زنده باش. هیچگاه ملت اتکاس کردن نکنده. ما چه اتکاسش ما میدیم. روسی هم قطع کردم. همین روسی گپ زدن روسیدگی موندگی ما میگه. برای هم زنده خدا باش. من میگم که فخر کردن نکن که ما توجیک هستیم. توجیک. این توجیکی که همین اون روز ایمپریا نداشت وقتی توجیک ایمپریا داشت. توجیکی به ناموس به دینی به اسلام شناس اینها بیدینی همه یک رنگ خوب در یک غار زندگی میکردن. ولی برای همین گپم ولی با اگر جوران فهمت خفه میشد که تو من هرچی بر زیدی مو گپ زدی خیلی و همیشه قشون گپ میزنم. من میگم ваша کلتور در تریت استکانه. همین سیت استکانه مینوشی و دیگه نه توی مدنیت هست نه دیگرت هست. بله. سلامت باشید. سلامت باشید دیگه رو باز. زنده باشید. تشکر زیاد. سلامت باشید. نامتون چی باشد؟ پوکرو بفرمایید. گپ زنید. پوکرو هستید؟ میکروفونتون فعال است. صدای نفستون می آید. گپ میزنید؟ خیر پوکرو اگر خواستید گپ زنید مرحمت میکروفونتون فعال است بتونید گپ زنید. در میدان جنگید یا در سری راه؟ دوستان عزیز واقعا به محمود شریفوف و چیزهای مهم و مسئله های مهم اشاره کردم. ما دوستان عزیز مشکلاتی که ما داریم در مهاجرت درست است به یک قسمش می شود گفت که خودش گناهکار بیسوادش بود زبان رو نمیداند نوشتن نمیتواند میگراتونی حتی کارت رو پر کردن نمیتواند بلانک پر کردن نمیتواند درست بگذار یک قسم همین طور باشد. لیکن دوستان عزیز باز میگویم من به شما در همین ترکیه بودم من تقریبا 3 میلیون مهاجر سوریه بود. یک قسم مهاجران افغان باز چقدر از مهاجران دیگر کشورهای مثال گریم تا همون متریک آفریقا کشورهای قطعه آفریقا. حالا سوادناکی مردم ما مکتب دیدگی اقلا 10 سال 11 سال مکتب خوندگی است. سوادناکی مردم ما را با سوادناکی بعضی کشورها در ترازی موندن از زمین تا آسمان فرق میکند. همین مردم ما در نظر بعضی مردم بعضی کشورها پروفسوران باور کنید. لیکن کشور میزبان به همونها به شرافت انسانیش به کرامت انسانیش به حقوق انسانیش احترام قائل است، احترام میکند. و همین مثلا گریم در همین اروپا تو حالا زبان رو میدونی نمیدونی تو که هستی که نیستی نمیدوند همین مقامات، لیکن وقت حجت توسط راههای الکترونی فرستاده می شود و تو میگوید اگر تو زبان نمیسی رو ندونی تو میتوانی با یک ترجمان همراه بیایی به روز معین ساعت فلان ساعت معین ترجمان رو همراهت بیاری. باز علاوه رو گوش کنید اگر ترجمان نداشتگی باشی
پیشتر خبر ده تو ما ترجمان یابیم. چی یکون همه مهاجر اروپا آمدگی از مهاجری کاری در روسیه یکون شاخ دومی علاوگی دارد؟ یکون شاخ دومی علاوگی دارد که در اینجا بیاید، در اینجا این خیلی مناسبت می شود، در روسیه وقتی روسیه نمیدونی تمام تو کپا دود کرد. حتی پاسپورت گرفتگی رو گرفته در رونده می پرتویند، خودت رو دیپورت میکنن، از بین میبرندد، جوش باید کشته ایستادن. این چی گپ است خودش؟ برادر عبدالله، خوش آمدید برادر عزیزم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شما رو بینم خیلی خرسند میشوم. سلام علیکم، سلام باشید. زنده باشید. بله، موضوع خیلی گویم که مهم امروز در همین روزها خیلی مهم است این موضوع. همین ظلمی که بالای مهاجران تاجیک دوام میکنه، کلا که نه که مهاجران تاجیک، کل همه مهاجرانی که از آسیای مرکزی است همون دوام میکند یا که خاتمه میواد گفتند. البته اگر که ما خوشروتر نظر کنیم، این چیز بالای ما 100 سال زیادتر هست و این چیز باز دوام میکند، این خاتمه نیافت. اما کشتارهایی که بود، وقتایی گویم که شوروی به سیبیر میفرستادن و انسانهای مثال با آبروی مثال منطقه های آسیای مرکزی را زندان میکردن و دیگر کارها، امروز باشد چه است همین گونه ظلم برنامه میگید؟ این هم دوام همین برنامه هاست؟ بله بله بله. برای چی؟ برای که امروز روسیه نمیخواهد که این مردم ما یک آزاد باشد. میفهمید؟ امروز البته که در طول 30 سال مردم تاجیکستان خیلی پیش رفتن در روسیه کو. اله باید که به نظر گرفت اگر که این مردم به حال خودش ماند، تقریبا 1 میلیون شهروند روسیه شد، با 2 میلیونش آیسته آیسته خیش و تباری همون 1 میلیون است. بعد یک تقریبا 5 سال 10 سال اینها هم شهروند روسیه میشوند. بعد 3 میلیون نفوذ. میفهمید؟ بعد به یک رای پرسی ما یکی از سوبیکت های روسیه میشویم. نه، من این فکر نمی کنم. برای که شما نگاه کنید، شما حقوق شناس این چیز رو خوب میدونید. مثلا گریم تقریبا زیاده از 50% اهالی قابل مهنت و اهالی حق آوازدهی، حق رایدهی داشتگی رو اگر یک کشور دیگر از خود کند، الکی میتواند که با یک رایدهی او کشور رو سوبیکت خودش کند. درست است؟ بله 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 درست است. اون همین زمینه برای روسیه فراهم شده است برای تاجیکستان. بله، اگر که روسیه خواهد همین روز میتواند که رای پرسی کند. نه با راهی که مثلا با اوکراین هجوم کرده است و خون ریخته شده است و میلیارد صرف کرده شده است، هم تو به مصرف یک رای پرسی برای تاجیکستان کفایه است. امروز برای اینکه تاجیکستان از بین رود، یعنی یکی از سوبیکت های مثل روسیه 83 سوبیکت دارد، 84م سوبیکت روسیه مثلا میتواند تاجیکستان باشد فردا. بله بله درست است. از برای همین یک چیزی که امروز روسیه رو به ترس آورده است، مردم آسیای مرکزی امروز آیسته آیسته گویم که پیش در ساختمان ها کار میکردن کوچروب بودن، امروز همون کوچروب هایی که بودن یا که عرابکش هایی که بودن میلیونر و میلیونر هستند. میفهمید؟ صاحب شرکت های بزرگ هستند. امروز در مرکز های مسکو میشه گپ خانه ها دارن، یک چند تا یا که گویم که پد مسکو بیرون از مسکو دچه ها دارن. بله. این 3 میلیون گویم با چی مثال مقایسه کرده میشود؟ 3 میلیون اهالی مثال کبردین بالکاریا، اهالی چشنه و اهالی اینگوشتیا، این 3 میلیون است. تقریبا 3 میلیون است. با 3 میلیون نیست، تقریبا 3 میلیون است. لیکن شهروندای تاجیکستان با فرزندهاشون امروز 3 میلیون ممکن است زیاد هم باشند.
از برای همین این ترس آورده است که حتی که همون نجات پرستان روس میگوید که ما مرده ایستاده ایم، اینها چیکار میکنند؟ زمین ما رو میگیرن. میفهمید؟ آخه این زمین بیکران از 5.5 یک حصه زمین در اختیار روسیه است. 17% جغرافیای زمین در دست روسیه است. همین مثلا گریم 10 میلیون اهالی تاجیکستان به یک همین کنجه که حتی همین میده که روسیه جو می شود، حتی بر روسیه پوچونان هم. یک چیز دیگر شما نگاه کنید، همین در حالت سرکوب نگاه داشتن، در حالت ترس و هراس نگاه داشتن، فکر نمیکنید که به همین خاطر است که در آینده اینها مثلا گریم باید تاجیکستان به یک سوبیکت های روسیه تبدیل شود و در همین حالت یعنی سوبیکت روسیه شوند، نه اینکه تاجیکای سربالای سربلند و از حقوق خودش دفاع میکردگی و از حق خودش میپرسیدگی اینها، یعنی یک مردمی گپ درو برای خودشون تربیت کرده ایستادن. نه من فکر نمیکنم همون وقت من فکر میکنم که از دست دادن. همون وقتی که روسیه در حقیقت میتوانست به همین تاجیک ها پاسپورت دهد، خیلی که به قرقیزستان کرده بودن، تقریبا خطا نکنم 10 سال یا 15 سال پیش به همین قرقیزستان میگونه کرده بودن که در مدت 3 ماه میتونستن که شهروند روسیه بپرگی گیرن. بله 15 سال پیش تاجیکای ما مثال امروز که بر روسیه نفرت دارن، در اون وقت اینقدر محبت داشتن و که روس همین قدر به وطنش محبت نداشت، تاجیکای ما اینقدر محبت داشتن، اینقدر پاتریوت بودن. وقتی که مثال مثل قرقیزستان نکرد، مثل قرقیزستان نکرد. میفهمید؟ بله. از برای همین من فکر نمیکنم که امروز چین خیلی بسیار سرمایه گذاری کردگی است به منطقه تاجیکستان و با آسانی چین تاجیکستان به روسیه دهد. بله. از اون طرف چین هم چیکار میکند؟ همون اهالی که در داخل تاجیکستان هست اونها را دستگیری میکند که ناراضگی بیان کند. بعد انتخابات ها مثل رایپرسی ها از جانب چین و دیگر چیزها باز کنترل میشود. میفهمید؟ وقتی که امروز انتخاب پرزیدنتی کلا که چین نمیشود، اداره نمیشود، لیکن در اون وقت چین اجازت نمیدهد. لیکن یک چیزی که هست که امروز همین ظلم برادر گفتن که قفقازی ها را ترسونده، کلا من از حالت پیشینه قفقازی ها و امروزه من میگم که روحاً قفقازی ها را روسیه شکست. امروز ما میبینیم که روس نجات ها حتی که قفقازی ها را چیکار میکنن؟ بالاشون ظلم میکنن. بله آهسته همین کار رو کردن. نفرهایی که نگاه کنید چیکار کردن اینها با مبارزه با تروریسم اکستریمیسم گفته، هزارها جوانان قفقاز بردن کشتن، زندان کردن و مهاجر کردن. و وقتی که مردهای جسور این ملت ها یا زندان شدن یا کشته شدن یا مهاجر که شدن، بعد این کی موند؟ نفرهای ضعیف موند. ضعیف به همون برنامه هایی که روس ها برنامه ریزی کرده بودن و اونها چیکار کرد؟ سر خم کرد. و امروز میبینیم که در مرکز مسکو چیکار کردن؟ یک مغازه چچنی تبار را سوزاندن. یا که نفرهایی که کودکایی که چچن تبار در همون مرکز مسکو بازی میکند، در نزد بینای آشونه خانه خودشون، بینای بلند آشونه در همونجا خانه داشتن، در همونجا بازی میکند، بین بچه ها جنگ میشود یا چیزی میشود، اونها زنگ میزنند، روس تبارها میبیان برای حمایه روس. بله. حالا یک نفر گوش کنیم چون منتظرشون نکنیم با صحبت ادامه میدیم. شیف بفرمایید. شیف تاجیکستان شما یا شیف روسیه؟ سلام علیکم، خوب هستی؟ یا شیف ینگه؟ ما بفرمایید. ما از هر دوش. زنده باشید، بفرمایید. ما همین برادر یک سخنوی بسیار خوب گفته، اما مسئله تاجیکانی که شهروندی روسیه دارن
فقط یک چیز قید نکردن که همه خدمت‌های جناب اولی است. اگر در مثال ترکمنستان گیرید، ازبکستان گیرید، شرایط تاجیکان در روسیه 99 از 9% من خودم در روسیه قرار دارم، بهتر و خوبتر است همین با شرافت جناب اولی شد. همینش قید نکردم برای که رول یک شخص مثال میتوانستن مثل ترکمنستان یا ازبکستان دیگر طرف رو قبول کنن، لیکن امروز مثلا من در همین روسیه قرار دارم، همین برادر دستگیری میکنم. بسیار فکر خوب گفتن با حسابات روسیه. مثلا من میخوام دونم و شفقت جان شما رنگ محمد اقبال نیستید که با گفتی کبیری که با اون او رو نفروید، یک نفر چی نکنید به منم شمایه. من به شما قائل میشم که من طرفدار حکومت حاضری تاجیکستان هستم. من طرفدار بسیار خوب بیاید هم با هم صحبت کنیم. نگاه کنید، بسیار خوب، یگان مشکل نیست. من از شما پرسیدم، یعنی درستتر دانستن میخواهم، فقط همین عمومی نباشد و یک چند همون سیاست خردمندانه درباره مهاجرت پیاده کرده امام علی رحمان رو ذکر میکردید؟ شفقت جان من در روسیه قرار دارم، با یک شهروند ترکمنستان هم صحبت شدم. من شما به سخنهای همون آدم مثال میبیارم. همون برادر ترکمن گفت که پس روانی ما گفت شما گفت در روسیه رنگی پاشوید، ما گفت در اینجا رنگ غلامیم. گرچنده که گفت من دانشجو هستم. حاضر همین برادر یک سخنی عالی جناب گفت که ما تاجیکا در اینجا کوچرو بودیم، ما از کوچروبی حقیقتا هم آزاد شدیم و امروز در همین منطقه که من اقامت دارم 5 تا چایخانه تاجیکانه هست. 5 تا تاجیکانه در یک جای همین وای. حاضر من شما اگر باور نکنید همین 5 نقطه برام تاجیکا گویم پر از تاجیکان تاجیکستان است. 80% شهروندی دارند. همه همین ها در یک قشلاق دوردستی اسفرایان، همشون یک تا قشلاقچه اسفرا آمدگی، یک قشلاق مایداش. امروزه عباراتی که اینو در همین منطقه میکند ممکن از بید اروسیان خوش کنم وای نکنید، از عبارات ولایت سوق کلام باشد. همین شرافت من نه، شما نه، همین شرافت جناب اولی کتی. مایلش سوال دیگر شما نگاه کنید، یک کمتر اگر شما فکر میکنم که خیلی خوب به اقتصاد صرفا میروید، فرض کردیم درآمد 5 نفر از درآمد بودجه ولایت سوخت کلانتر باشد، فرض کردیم همین درآمد اندازش به تاجیکستان نمی بیاید، در روسیه میماند. تقریبا همین نفرها یکی از یک ولایت سوخت بودجهشون مثال گریم بودجه کارشون کلانتر است و درآمدشون کلانتر است، اندازشون این نفرهای کورچالانی که یعنی مغزهای اقتصادی تاجیکستان که 5 نفر میتواند برابر یک بودجه ولایت سوخت درآمد داشتگی باشد، همین درآمدش در تاجیکستان نه. همین کاری که در تاجیکستان میتوانست فضا در تاجیکستان مهیا نشده است، میرود در روسیه اندازه‌سپارنده روسیه شده. شفقت جان شما خطا میکنید، گوش کنید. الان من گوش کنید، من شما گوش کردم، شما من گوش کنید. شفقت جان گوش کنید، نگاه کنید، گوش کنید. من مقصد شما فهمیدم. من همچون مجری برنامه به شما سوال میدهم، شما جواب دهید و وقتی گپ زدن من گپ من رو نبرید، من حق دارم گپ شما برم، لیکن گپ شما نمیبرم. فقط سوال جواب کنیم، مکالمه کنیم و شما حرکت کنید که همون چیزی که مخالفان نمیفهمد، بدبینی امام علی رحمان نمیفهمد، با یک راه درستش نقص کرده فهمونید که ما هم فهمیم که امام علی رحمان درست کار کرده ایستاده است.
و نسبتش بدگویی نکنیم. شما کوشش کنید که با دلیل گپ زنید. برای همین گپ مرا نبرید تا اینکه وقتی من سوال دادنی من گپ مرا درست فهمید و در نتیجه درست جواب داده تونید. برای همین کوشش کنید که وقتی من گپ زدم گپم رو نبرید تا اینکه شما درست جواب دادم به معلومات به دست بیارید. شما نگاه کنید همین نفرها که مثلا در تاجیکستان توانی اندازه‌سپاری داشتند، اندازه در تاجیکستان میسپرند، در روسیه میسپرند. اکثریت کشورهای پیشرفته جهان با انداز زندگی میکنند، مثل تاجیکستان. همین کشوری که من زندگی میکنم با انداز زندگی میکنند. حتی در سوال جواب اینتگراسیون سوال اومده است کشور از حساب چی زندگی میکنه، کشور از حساب چی پیش میره؟ از حساب اندازی شهروندان. هر چقدر زیاد درآمد کنی همین قدر زیاد تا 50% 51% تاجرای اینجا یعنی صاحب کاران اینجا انداز میسپرند. از همین 20% سر میشود تا 51% برآمده میرود. هر چقدر زیاد درآمد کنی همین قدر زیاد انداز میسپری و همین انداز سپرندگان یک کشور میپویند. یعنی دولت به گردن انداز سپرندگان سوار است. اگه شما نگاه کنید همین نفرانی همین مغزهای اقتصادی تاجیکستان از دست داده است. به نظر شما همین سیاست خردمندانه است؟ شوکت جان من اقتصادچی نیستم. همین سخنه شما فهمیدم که شما هم اقتصادت رنگ من نول گوش کنید برادر. درست. در یک دهه دوردستی بد مثال میگیریم اشت قشلاق شمایا. در یک قشلاق دوردست اشت 4-5 چایخونه به یگان کس در کار نیست که اینا ما انداز پرنده من با سوال من با همین گفتی برادر راضی شدم که ما امروز کوچروب نیستیم، ما امروز صاحب دکان و صاحب چایخانه. شما نگاه کنید برادر نگاه کنید. شما بس همین تو نمیدونی نفهمیدی. من دعوای اقتصادی نکردم. شما به سوال من جواب دهید. همین چگونه سیاست خردمندانه است؟ از کجا؟ و ذکر کنید که فلان چیزهایی که تصمیم هایی که رئیس جمهوری تاجیکستان گرفت واقعا خردمندانه بود، به منفعت ملت تاجیک بود. از همین سبب ملت تاجیک در روسیه پیشرفته ایستاده است، سر بلند شده ایستاده است، سرش بالا شده ایستاده است، ابروش بلند شده ایستاده است، کرامت انسانش حفظ شده ایستاده است. به همین سوال جواب دهید برادر. یکم سوال شما به جواب همون برادر گفت که ما امروز کوچروب نیستیم. یکمش دویمش همون برادری که امروز چایخونه کردگیان هر هفته از تاجیکستان یک ماشین 2 ماشین بار میبیاد از آب سلول سر کرده بید از قروت سر کنیم از قروت تاجیکستان سر کرده میفروشن. این فطیر و قیم این دیگر چیزا همون چایخونه هاشون همه برنج از خیکون و اسفره سوخافروکت اشت خودتون خوب میدونید همین از تاجیکستان میبیاد برادر عزیز. هر هفته یک ماشین 2 ماشین از تاجیکستان هر یک همون چایخانه در علاقیدگی خودشون مواد تاجیکستان دسترس میکنن. همون محصولات تاجیکستان 80% همین من شما به یک مثال خورده آوردی استودیم. من همین از قروت سر میکنیم تا آب زلال تا دیگر همین با اقتصادیات تاجیکستان تا اندازه به یک شهروند تاجیکستان با اندازه به حکومت جمهوری تاجیکستان و گرفتن نفقه و معاش کمک خود را میرسونه. اینو شما نقض میدونید که همین رفت و آمد و همین نه که اون سوالی که شما میگید که ما همین بیزنسمن ها از دست دادیم همین تاجرها از دست دادیم اما کوچرو بودیم برادر. ما اینجا آمده تاجر شده. در یک قشلاقی که ما در یک از شما در قشلاق شما چی تجارت کردن تو ممکن بود؟ زردالو تر زردالو خشک میفروشه دیگر اونجا جای تجارت کردن نداره در اش. بخشش همین نفر به نظرم از اسفره هستید نه؟ نه من اسفرگی نیستم، من از عینی هستم.
خب از عینی باشد اسفرگی نباشد مردم سور مردم چارکو از وقتی زمان شوروی همون میگفتن زردآلوی خشکو اشتخو همون چیزهایی که هست کورگه میگویند مویز و بادام و چورما و مثال هر چیزی که هست همین چیزها را با همین گویم که دولت روسیه بلاروس اوکراین تامین میکردن اگر که شما معلومات نداشته باشید و نیم می من معلومات دارم. خب اگر که دارید نیم می گویم که همین میوه خشکی ولایت سوخته از بازار سور آبتام بچه های مثال سوری می آوردن یا که بچه های چارکو می آوردن همین گونه گویم که نفرهایی که امروز من در بابت اون نفرهایی که سالهای آغاز 2000 یا که آخرهای 90 تاجر بودن در بازارهای مسکو کیو تیوپلیستان و دیگر بازارها و اونها بودن امروز اونها با تجارتشون با بزرگتر شده است 100 مراتب بزرگ شده است من در مسئله اون نفرهایی که همون وقتهای سالهای 2000 بعد 2000 اومدن و بعد این کوچرا بودن در بازار مثال چرکیز عربکش بودن من در مسئله او بچه ها حرف میزنم که انا همون بچه ها چیکار کردن امروز صاحب مال و ملک و صاحب کار و صاحب شهروندی و صاحب خانه شدن لیکن تا این چیز همین صاحب این مال و ملک شدن چند قدر عذاب و مشکلی روبرو شدن هزار این جوان ها در جنگل های همین مسکو و پدمسکو خاک شدن میفهمید برادر من تقریبا 15 سال در مسکو زندگی کرده هستم لیکن من یک بار من نشنیدم که تو همین دم رحمانوف برآمده در یگان حالت دستگیری کرده باشد میفهمید سال 2008 شما خطاگی سخت میکنید 35 سال بود گوش کنید برادر عزیز گوش کنید یک بار بین مهاجر اومده شما گپ زدید اجازه تید من گپ زدم من همین شخصایی که شما میگوید که 4-5 نفر اسفره نه اینجا دو قشلاق اسفره خونه امین همه ممکن که از 60% زیادش آمدگیان همه اوجه شهروندی روسیه را گرفتگیان زندگیشون خوب است اینه ای که همون 4-5 نفر سوداگر همشون زندگیشون خوب است من به شما مثال آوردم که اگر حوزی من رفته ویدیو سیونکه هوایی رو ثبت کنم شما میبینید که همین 4-5 چای خونه پر از آدم است هر شب میره جای شتن نیست گوش کنید شما درباره آنکه همین مردم جناب عالی بیخبر است خطابی سخت میکنید برادر اون چیزایی که جناب عالی با واسطه تلفن ملاقات میکنید و بگذار که من به شما مثال عادی میبیارم همین نفرایی که اولین سالهای اولی همین صاحب استقلالی ما آمدگی همین یک نفر امروز شخصی یک نمایان است نه که گفت که برادر گفت من خودم میلیسه دیده در راه تگی ماست پرتافتگی گفت وقتش به ما انا همین درجه بودیم امروز این خود به خود شدگی نیست برادر من 5 سال 6 سال میشود در روسیه ام و همین زحمتهای جناب عالی هست یک دقیقه خوب من شما رو شنیدم 5-6 سال شما در روسیه هستید من 15 سال تقریبا در روسیه بودم بعدین در اوکراین بودم 10 سال زیاد در اروپا هستم برای من چی شما افسانه بزرگ گلپا نقل دارید اینقدر میزدن اون وقتایی که شما میگویید که 4-5 نفر ما تاجیکا را من آغازهای سال 2000 آخرای سالهای 90 برای تاجیک دیدن با تاجیک روبرو شدن میرفتیم بازار در بازار تاجیک میدیدید تاجیک آغاز سال 2000 کوچراب نبود بعدین کوچراب شد بعدین امروز اینقدر بعد مشکلی و عذاب و مشقت چی شد صاحب مال و ملک شد من اینو میگویم جنابی عالی این کرد آن کرد میگوید هیچ چیز نکرد همه میدوند بحث است همین تبلیغ دروغ
در تاجیکستان هم هیچ کار نکرد، بیرون از تاجیکستان هم هیچ کار نکرد. هر بایگری تاجیکستان برای چین و امریکا و روسیه توفه کرد، همین کار انجام داد جناب عالی. اینا باید که قبول کرد. چی لازم است تعریف؟ شما تعریف میکنید، من میگم که نه، لیکن مردم حقیقت هم میدوند که 4-5 نفر نیست، امروز هزارها تاجیک ها مال و ملک دارن، دیگه خانه و در دارن و زندگی هاشون بهتر و بهتر شده ایستاده است. لیکن من نمیگم که در این حصه جناب عالی است، نیست یگان جایی. من فکر نمیکنم که حصه جناب عالی باشد و این مردم امروز صاحب اینقدر مثال دیگه مال و ملک عزت و آبرو شده باشن. یک نفر از واتساپ زنگ زدن، کنی گوش کنیم چی میگفته باشن. سلام علیکم آقای شاوقا جون، باور کن همجد اومدن نبودم. من که همه آدم که همه خونی من در روش رو نگم و دوردی نیست که نه در جوری هستی که من نمیدونم که من بودکی در رسیه گشته باشه اگرم سلاوی داشته باشه که یک برگو ای همه باور کن ای همه اوفاس هر قدر خواست همه دوباره نکاش توجیه کرد. همین یک بیناموزی افلاسی به شرف حرامه در تمام همین برنامه ها می دعوت میره. ما میکروفونتون فعال کردم به خاطر اینکه گوش کردن میتونید. اگر میدونستم میکروفونتون خاموش میست. 99% خدمت های جناب عالی تا اونمو 99% خدمت جناب عالی تا که ملت بدنام کرد تروریست. فهمیدی؟ گوشی تاجیک هم چی برید؟ برای چی برید؟ ای روی زبانی جنابی تو برای که ملت تروریست بدنام کرد. در کجای یک گپ شوه یکم فیسبوک یکم هگون در کار میشه من نمیدونم یکم پوتین باید حمایت کردن در کار یکم بیبل شوه یکم چی شوه تاجیک پیش تروریست 4 تا میگرن میبرن کشکی میزنن شما با خوشون میکنن با ایتافشون کاملا رسیمان میکنن با میدونم میخپن میگن اونان شما انایی بود تروریست یکم که هوای ابرقه داشت دیگه دولت ها اگر ای بودجه دولت شما ای نالوگ اگر بودجه دولت شما بردارن معاش چند میلادن بودجه دولتی جنابی تا ای شاکی مبارزه میبخشید مهاجرای فهمیدی؟ ای شاکی مهاجرای یک پنسه پدنات یک سپلده 40 سم بالا میکنه 40 سم تو شرم نمیداری فرانگراو اسماعیلی چشم بلخه عشقمش خارج کندن میبرم در روسیه در پیش یک پاسه اوقات میمون تا خسخره زدن میگیری تاجیکستان به پیش برادرها بیای اوقات ارزان دارم وقتی که اروس فرش کرد در تاجیکستان گداش بودن تا گلو تا ستول تا سلاویش افروخته زدی بیای خیلی من مجبورم پول در کار شده مجبوری پول در کار شده نه برای چی در تاجیکستان تو در شانس نیست کار کنی اگر هزار همه بلیسترش حمله کو تو شانس نداری تو گستربای تولد شدگی تا بابا گستربای پدر گستربای سیم پشتش تو گستربای با فرزند گستربای برای چی که تاجیکستان کار نمیکنی تامی که گستربای تولد شدی تو باید رسیه روی اون جای دیگر روی تاجیک ما دوورنگ نیستیم تو شرم نداشت همین گفت زدی یک بار در آینه یعنی حوضی خیلی نگاه و گفت خود بعدا که سهر میرم هر یک دوورنی کنه پس مای بجای باور که یک فعلی زیرو که سلوچ عیده حیاتش میگه عیدوز بکسو همون تاجیکای اون نشو برای استفاده یک دیگه نمیگم من کلگزم ازبک و آذربایجان و میوه یک تای دیگه برای کرسی فرزند شده 10 میلیون خور و زور کردن یک بار میبونه در تلویزیون میگه که جنگ اوکراین نراره که من جزا تو میگم یک بار پیش پدر و مادری همو میرم میگه که فرزند تبو جنگ نراره یا چوبا جنگ رفت یکم که همون جزا میکنه نه این همه کمیل احمران این همه تروستانی گنگی تلا پایده میفرش همه 10 میلیون 100 میلیون باشه و پریزیدنتی کنه شرم نمیداری اما روی فرزند در چه نگاه میکنی که این روز در سلاوی داری کار کنیسی پدر دارم که داری فرزندی تو رنگی کار کنه یا نبیره تو به سلاده نالتی ای آوزد برام ای بسیار بولایی این شرم داشت شرم بابا که حقی من
باشد امروز به همون روز قدم خیلی تنجی در بوی کباب فرزندای مردم مرده چیز مستفید پدرت خوب گیری سیاستم خوردستم پنسه میگیری تنجی باشد تو برای چی؟ برای لطفاً همون بتاخیر. غرور و برای همون چی گفته سن؟ برای قبول همین صدای ما میرود. های صداتون هست. خواهر او برادر میخوان با شما صحبت کنن. حالا خواهش میکنم صبر کنید، گپشون رو لطفا نبرید. نه من با یک نفری به ناموسی به شرف من گپ ندارم. من حواس شنیدن نمیخوام. وای از این برنامه بابای برنامه این چخیله زن او چش او برات میگود وای کدام الکش خدا زده است، کدام الکش کوچگی. شما کجا دیدید زنی درست توجیک او چش او برات میگود؟ این کدام نفری به ناموسی به شرفی افلاسی ابلهی حرام. شما همسرتون او چش او برات گوید همین خیل همسر توقت میکنید. همین از روی مسلمانی جواب دهید. این انا همین خیل نفر شخص من چی گپ دارم؟ من به یکم گپ ندارم. صدقه نام جناب عالی شود، نام جناب عالی نگیر افلاس حرام. بی تاخیر گپ زنید. شوکت جان من یکم گپ زیادی نزدم. من شما با پس سوالتون جواب دادم که همین انکار کردن در کار نیست. نگاه کنید من جناب عالی مونیم یک طرف، این خواهر گفته شدن که همین شما در رسیه باشید. اگر شما اول خواهر گوید من قطعی شما هم صحبت کردنی نیستم. بسم الله یک افلاسی ابله که بود اوچت اوبرد. نگاه کنید این کس گفته شدن که نگاه کنید این کس گفته شدن که بسم الله گوید پگی روز بیرون برایت در مسکو باشه یا در سانت پترزبورگ باشه در این شهر رو برایت کوچه رو باید پرسید که توجیک است یا نه. از 10 تا اگر یک نفرش گوید که مثلا گریم من ازبکم، اکثریتش میگوید که من کوچه روبم، میگوید من توجیکم، میگوید کوچه رو. به همین نظرش شما چی میگوید؟ این نادرست است. این در کدام شهر است نیست. این خیلی حاضر اساسا توجیکو هستند. تاکسی، شاورما، ساختمان، بازار دیگر جاها به توجیکو عموما نیستند. شهروندی گرفتگیان. این ما شما به چی حجت دروغ گفتن است؟ این سالهای پیش بود. ما یک 10 سال 15 سال پیش آمدگی بودم. اکوی شیف شما رسانه ها رو پیگیری میکنید؟ فقط چایخانه و آشخانه های مهاجران رو رفته خراب کرده شدن، از همونجا تاجیک ها رو بازداشت کرده شدن، مهاجران رو بازداشت کرده شدن. شما اون نوارها رو دیدید؟ بله دیدم. در این جای ما نیست این چیز. خود جای شما اگر آمده باشن همش حجت میسنجن، حجت دیده میرن. روسیه 17% جغرافی زمین در اختیارش داره. از این سرش توای سرش پاییز 15 سوتکه به رفته میرسن. فهمیدید برادر عزیز؟ جای شما کجاست؟ جای شما یکم کنده کش بدگیست. از این سر روسیه بابای سر روسیه پاییز 15 شبانه روز راه میرود و یک سمالیات مثلا گریم حتما مجبور است که یک بار پساتکه کند از این طرفش تا بابای طرفش رفته رسیدنه. برای همین جای مون نگوید. چیزی که دیده ایستادید همون چیز بهای نسبی بدید. مثلا گریم اصلا در جای ما این طور نیست، لیکن شوکت جان ولایتی که من قرار دارم این گوشه با اون گوشه پاییز 2 سوتکه میرن. نگاه کنید یک چیز ده همین چیزهایی که همین تضییق و فشارهایی که حالا در جای شما نیست در دیگر جا هم نبود. چند وقت پیش آمد به سر مردم. از این میباید که شما نوبت پایده ایستادید. از این میباید که نوبت شما آمدنی است. فهمیدید؟ اگر یک قسمی از همین کوچروب‌ها، حالا این برادر عبدالله به این اشاره کردن، یک قسمی از همین کوچروب‌ها روزشان رو یافته، آش نانشان رو یافته خورده، یک کمتر ترقی کردگی باشند، این ترقی کردگی ها از 100 نفر یک نفر است. کوچروب موندگی از توجیک. کوچروب ممکن دوام گپ بزنم؟ بفرمایید.
چی میگه او آتش گوش کن مرا نه بیر خواهش میکنم ما صدای شما رو یک بار دیگه تاخیر کرده گپ زنید صداتون قطع میکنم گپ نیست گوش نمیکنیم بفرمایید چون بدون تاخیر بزی سالواتور اینم کسی از پاسپورت راسیس که تو رنگ دونا او بابا جان لنگری ولی میبری میفروشیشونه ایرو اینم که زندگی کسی چقدر نمیشه فهمیدی ولی اگر پیدیکا با آیا جاد همون بابا جان لنگری هم یک فایده هست که اونم اگر همون دو کس نباشن ای همه ملت پول جمع نکنن همون مردار روی نکنن او دشت دنیا جنگل بوی مرده بو گرفتگی میکنن فهمیدی یگان بار 99% من همین خدمت های همه یگان تین ای بوجه دولت یگان بیچاره به صاحب ده صاحب رو رمای به صاحب ده مرده شا گرفتگی بودگیه یگان بار گرومرگی میناداری کرگیه که شما مهاجرو من پشتی شما را نمیگیرم گوشتونم بریدن چوبتونم زدن چی کارون نکردن همین تاجیکا یگان ملت تا بسال بیاد همین کارو کرگیه من یگان بار پشتی شما را نگرفتگیم شما قهرمان گفتگیه تاجیکستان هم مبارز رفت آواد میکنه بالیستش هم میسازه تو پاس خونه ها تو ملیسه خونه ها تو چون چی شما مهاجر میسازه یگان بار بوجه دولت جدو کرگی گفتگیه که اینم اگر همون رحیم غرمی اگر نباشه این جناب قیچی دستش نمیده و نمیره یگان چه عیشات خودش قیچی نمیکنه او را حتی یک هنر داره چون بوجه دولت های مسلمان خوچه مسلمان میگیره اینام ملت گداگی میکنن نه که همون پلی گداگی کرگه نمیدونی بوجه میکنن در کیستای این همون سامان و عزیز ما را جمع کرده در خارجه انشالله با نزدیکی سانکسیا را میره او انشالله او پلا همه با پیش من اوکراین میرن برای چی حق صغیره حق مظلوم یگان کس اوشی نکرده نمیکنه فهمیدی؟ خیلی بازی اگر شما بگفتم برای همه آتش گفتگیشه حتی نمیمونه حتی شوخجون گفت زنیم من این گفتی گفتگی تا این گناه ها دست گردن خودت گناهی من گرفتی یکمش دیمش که من مادری من در پیش امومالی برومده رقص نمیکنه و خودم در رسیه کنی ارس علیه السلام که کنی دیکتاتور علیه السلام فهمیدی؟ تا دهان آوگردان که با مرکت زنای دیگه صداتون برابر کن فهمیدی؟ خواهش میکنم حالا ما تاجیکستان ساختنی هستیم نگاه کنید خواهر ما یک برادر و خواهر عزیز نگاه کنید ما تاجیکستان ساختنی هستیم این با توی من که تاجیکستان ساختن نمیشود یعنی نسبت یکدیگر با بدگویی کردن نسبت یکدیگر با نفرت و مثلا گریم یک بدبینی سخت مناسبت کردن ما آینده تاجیکستان رو ساختن نمیتونیم ما آینده تاجیکستان رو ساختنی هستیم بگذار همین نفرایی که مانند همین اکای شیف طرفداری امامعلی رحمان هستن من فکرم این است که بگذار همین های گوش کنیم که اینها در گوجای رحمان خوبی دیدگی هستن یک بار گوش کنیم و بگذار جنبه های مثبت ذکر کرده شود گفته شود و حتما جنبه های مثبت هم به این نوبت گرفته شود نه اینکه فقط نه به من تعریف امامعلی رحمان در کار نیست فقط بیاین وقتی که برای ساختن تاجیکستان اقلا بدبین همدیگر نباشیم دیروز ما نیاز داریم دست به دست هم دادن اگر امامعلی نمیشد ایدی کدو نبود ایدی خنداله و تربز نبود خدا شکر که همون هسته همه ایدو همون میبینه اگر امامعلی نمیشد پریزیدنت قرقیزستان یک بربر تاجیک کش زنه که حامله کش بودکار کش او قاتل نمی اومده که در پیشش با این زنای تاجیک نمی برومدن قاتلی تاجیکو اومد گفته بایم رقص کنه یک بار نبرومد همدردی بیان کنه با بروره در پیش دشمنی که همون آدمایی که فرزنداشون در همین جنگ بای دادگن همون چی می گفته باشن ای همون شرم نمی دوره یک قاتل برومده یک بربر تاجیک زد کش نمی تاجیکستان کشید گیرید با برومدن در پیش او رقص بازی و ای اوخی
استغفرالله اگر خوشو میگفتم با یک دیگه آخی امومالی بس سیاره نجات داده و جناب تاجیکای روی دنیا این افغانستان این افغانا را من نمیدونم برای چی 15 روز مهلت داده و دفاع چون کردیسه با فرمون ایوان با فرمون چون داره و یک شهری پدافیلی دیگه است پاکستان تاجیکی خود او تاجیک اگر او طالب میشد او تاجیکستان نمیرفت او تاجیک رفته تو او نه تنسیه شده نه من نمیدونم ایشوتی تو خورده در همون تنجه اکو میگه زندگی کنم یک تکم نون شاید در همون بیسیویتی توقت ترای زندگی کردیسه ما چی میگفتن جناب عالی تاجیکا را زشیش حد میکنه ایترین اکشیشه گفتون نفت نمیدارونده بود اما تاجیکا را زشیش حد میکنه ایخلی میکنه 500 مسلمان روی جهان میگه کسی ریش داره زندون کسی قرآن میخونه زندون اوجه زندون و زفرش دیگه اما چوپلوس ها چی خبه سلامت باشید سلامت باشید خواهر عزیز زنده باشید تشکر زیاد ایو گپی گفتگی شما ریالی نیست یا هیچ چقدر تلخد نمیکنه برو مدی من میگفتم نگو میکنم آکش اوچه چوپلوس خواهش میکنم من صدای شما خاموش وعده کردم که وقتی چی کردید صداتون خاموش میشود دیگه اجازه سخن به شما نیست واقعا از دل جگر گپ میزنید خواهر عزیز و چند بار همین چی میگود بریقت آمدم چشمم پوری آب شده رفت لیکن خواهش میکنم در همین صحبت ها از تحقیر استفاده نکنیم هم دیگر تحقیر نکنیم حالا عبدالله با اجازه شما 2 نفر گپ زدنی هستن اونها رو گوش میکنیم بعد صحبت میکنیم چی گفتید؟ خب من فقط یک چیز میخواستم ایلوه کنم همینجا نگاه کنید که وطن 65 غرم خواهش میکنم صبر کنید حضور میخواستم همین چیز من همین سحری صبح همین روز در رسانه خوندم میخواستم ایلوه کنم که نگاه کنید که میبیاین اینقدر رحمان رو تعریف میکنن حالت تاجیکستان رو تعریف میکنن همین رسانه مثل خودکشی در منطقه ختلان در ولایت ختلان در 6 ماه همین گذشته که چند قدر نفر مرده است 67 تا خودکشی ثبت شده است از جانب مقامات از این 47 نفر جان باخته است در یک ولایت در 6 ماه میفهمید با این قدر گویم که زندگی خوب است تاجیکستان بهشت است مردم خوشبخت است برای چی خودشان رو این قدر انسان ها میکشند سبب برای چی مادرای تاجیک میبرند اما بچه کی میدونی بچه که کمق دوست میدارد هر مادر بچه خوش هم خیلی دوست میدارد که برای وای مردن دکو روزی است اگر گوید که همین بچه یا تولد میکنی یا بچه میمره یا خودت هم همون حالت مادر میگه که من چی میگه میمرم بچم زنده مونه هم با دست خودش میبرد دریا میپرتوید با هم خودش هم میپرتوید هم فرزنداشه هم فرزندای خودش هم میپرتوید این خیلی چیزا این خیلی حادثه یک مادر تو این حد بدلش سنگ میبنده تو این حد همین چی میگود یعنی سینه مادرش بریده میپرتاید با گفتی همین مقالی خلقی که تو این حد بیرحمی بطن میگیرد که 4 فرزندش در پیش چشم خودش یک نفر بیگانه نه با دستان خودش به آب میپرتاید بله این حادثه یک بار همین مادر فرزندهای ببینم همین فرزندش 5 دقیقه دیر کرد به کجا کوفته میبروید این چی شد کجا رفت چی مون گفته بعد به یک زنگ تلفن فرزند وقت جواب نمیتید همین وسواس تو کجاهای برده میبرد همین خونه این طرف خونه وای طرف خونه راه رفتن میگیرد در دستش تلفن اون مادر تو این حالت آمده است که زندگی تو این حالت مجبورش کرده است که 4 فرزند خودش با دستان خودش به آب پرتاید
زندگی جان امر شیرین میگویم، لیکن باز خودش هم با او بله پرخوش است. این حادثه ها صدها حادثه هست، همین گونه حادثه. خب یک بار میگویی که کسلی روحی، دو بار میگویی که کسلی روحی، سه بار اگر میگویی تمام کسلی روحی. توجیکستان کسلی روی و هم همه دیوانه هست زنهای تاجیک. یا که میگوید که ماجرای اویلوی، گویا که ماجرای اویلوی باشد یگانه راه این خودکشی است. از برای همین بعضی چیزهایی که هست، که حقیقتهایی که هست، باید خانه رسانه ها را برادر معلومات را از داخل بگیرد چی حادثه است. زندگی مردم خیلی وزنین است. اگر که همین ظلم رفتن گیرد، همین دپورت را اخراج کردن رفتن گیرد، تاجیکستان بیکاری خیلی در سطح بلند می شود، دزدی باز آغاز می شود، قشاقی کشتار باز آغاز می شود در تاجیکستان. بله تشکر. حالا خوب وطن 665 شما رو میشنویم، بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرها، اکای شوکت جان، اکای عبدالله، خدا نگهبانتون باشه. بهترین برنامه میگذرونین که برنامه خوب. همین برادری که برو آمد برادرشان بگیم خیر برای به تحقیر گپ زد نسبتی ما هم طرفدار رحمانوف هم باشه. من حس میکنم که اگه خفه نکنم اکای عبدالله را، اکای عبدالله در دهنش خواهید مون که همه چی شده. توجیگ ای رهروبی بیزنسمن شید گفته در و خیلی در نام پیشواشو نویستن موندن که همین یه بار گفته نمیشه که همواره که چرا دامادهای رحمانوف بیزنسمن تولد شدگی هم تاجر تولد شدگی هم همین دامادهای رحمانوف. کدام یه اولاد رحمانوف بیزنسمن نیست؟ چرا یارا نمیگم؟ ای سالی که همون شیدن نشیدن همه تجارت بیزنس اشغال مردم هم میزنن چیز کارشون هم میگیرن، ای خد میکنن میکشن با درغه میکنن. هیچ کنه صدا میبروره و با صدای او هیچ کنه میرسه. چرا این چیزو را گفته نمیشه؟ بله درست قید کردید برادر، درست قید کردید. من وقتی که گفتم تعریف کردن مثال گپ در حقیقت مردم تاجیک به همین مرحله ها رسیدن، این مقصد نبود که رحمانوف تعریف کردن، لیکن مردم ما میتواند همین، لیکن در همین راه چند قدر مشقت و عذاب کشیدن این مردم. لیکن اینها اومدن باز میگن که هر کاری که هست جناب عالی، خدمت جناب عالی. از برای همین درست قید کردید. بله من میگم که در تاجیکستان این خیلی پیش گپ تو نه، در تاجیکستان همون صاحب کارا را مجبور میکنن میسوزن، بعد به نام پیشواشون میگذرونن. همینجا هم عیناً هم خیلی کردن که نشیده آخی همون عیناً هم در سر پیشواشون ورکنی بودن که نشیده آخی همون میگم آخی چرا دامادای رحمانوف همه بازارین همین بازار تاجیکستان چی بازاری هست همش ای دامادای رحمانوف هست؟ چرا؟ آیا چی تجارتچی تولد شدگی؟ چرا یارا تحلیل نمیکنین شما؟ نه تاجیکستان از اون ویو هست. تاجیکستان از اون ویو هست. بهترین بزرگ همون شرکت های بزرگترین در برادر وطن به فکرم به شما همین یک نفر از واتساپ زنگ زده شدن، به فکرم به همین گپ‌های شما ملاحظه دارن. یک بار گوش کنیم چی میگفته باشن. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. نه برادر بسیار گپای بهترین جیسی گپ حق شگوس گپ راست شگوس بعد اما پاوخی هیچ تحقیر نکرده. خیلی آلکش میگن خیلی روشن گیت میگرفون نارکمان میگن این تحقیر نیست که شوکت جون. خیلی همین یک فویشه گویی قرش میکنه برای همین نه خیلی گوش کنه میگن زنم کنش آبر خیلی اونه اتره اومالی برن اون روستان بره خیلی بعد این تحقیر نیست خیلی
И так бурдестан уже. Рост мега, ратуша Киргиз бромада, рахси индийский, когда каумадим Тоджикистан омада, и хая шарма рост. И бародар бехтарин гапора задистя, ма гуш кардам ватана. Зинда бошед. Ма ҳамин гапа акаҷон гуфтанӣ будем, ягон таъқиб нест, апара чинак апа шери нарай. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Вай, саломат бошед Зинда акаҷон. бошед. حالا تشکر زیاد به شما برادر وطن. حالا یک بار غرم هم گوش کنیم. غرم بفرمایید. غرم. سلام و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اکی قندم چول دارید. خیلی شد صداتون رو نشنیده بودم. سلامت. زنده باشید. سلامت باشید. اکی شاپردی. برادر حفظه. شده خوب هستی. و همه یک اول همه یک شهر همه در وصف همه شخصان نالایق که در جاهای لایق قرار گرفتیم اینترنت دریافت کردم و انشالله که آدرس شمی و من هوای میخوام بخونم بعد با یاد حرفا که میزنه بعد نوبت ابو بعد دوملو رو میتونیم با دوملو عبدالله رو. خب شعر همه خیلی نویسندگی بود که پیرمرد برد روز یک الاغی را به بام، پس از آن نیت پران شد باز گردد قبلشان. هرچی کوشید الاغش را کند پایین نشد، کاهی دیویش رشوه دادش بلکه خر راضی نشد. غافل از آنکه اگر بالا بری هرچی خره، راهی برگشتی الاغان نیست آسان سرسره. آن الاغ بر بام خانه جام شوکت را ربود، تا کنون هرگز خره بر آن بلندی ها نبود. از سری شوق زیادش خر چنان جفتک پران، تا که دیگر از سر از بام آن خانه نماند. بام ویران گشت و خر افتاد شد، نقشه های خر همه برباد شد. از جراحات زیاد خر زود مرد، صاحبی خر را کمی در فکر برد. هر الاغی را که بالا میبری، بایدش او را به پایین آوری. گر الاغ دیدی در بام بلند، زود پایین آورش با پای بند. چون اگر جفتک پراند آن الاغ، بام را ویران کند خود را چلاغ. بشنو این پند و مبر هرگز خره، بر بلندای غرور و سروره. انشالله که همه کسی که نویستستش همه را معلف شد به درد همه جامعه ما میخوره. این آدرس انشالله میوه و یا خودشون میفهمن که درباره چه کسایی شعر نویسندگی هست. خب برادر عبدالله بس به حق گپای خوب منطقی عین زمان خب مفید را حوض زد. اپاجان همی بسیار گفتی همون گپا اپاجان که از شعرهای نرای. خب بسیار گپای خوب و جالب هم میزنه و همین روشها کرموی میگه شعر زنه. خب خیلی کم میکرد تا کم آداب چیرن که رعایت که نکنه و همون سوزی دیر شدید و میبرویه بخوری نخوری. خب بعد او انسانی که گفتی ای فلان قشلاق ای قشلاقان از کجا از فره رفتگی خب بیزنسمن شدگی هم نمی چی شدگی پنج چوخانه و کشادیان مثال با شرافت و کرامت و با سیاست خیرتمندانه جناب آخه پنج تا چایخونه را دیدی، 5 بیزنسمن را دیدی، آیا صدها هزارها مهاجری که زیر تحقیرن راه میروبند اینا را آیا چشمیت ندیدم؟ اینا را که یه میگه میزنی اینا را این میلیون آدم در مقایسه در همون 5-6 نفر بکن. از اون که او انسان ها آمدن صاحب بیزنس شدن، صاحب نفوذ شدن، صاحب پول و مال شدن، در اینجا اصلا امام علی رحمان یگون ایجان دوای نداره. ابسولوت نه، امام علی رحمان در اینجا یگون دستاور نداره. هر چی که هسته امام علی رحمان برعکس درگاه. این نگاه کنید خودتون، یک پدر اگر به شرطی که
همون عهده مثال تربیه و تعلیم تربیه همون خانواده پسراش بگیم که برای آینده مسئول است. اگر همون پدر نتونه هوایی را وای کردن، این چی جای فخره؟ چی جای فخر داره که وقتی که فرد و او پسر وای میبراید مثال یک کارگر نمیشوه، یک راهبر نمیشوه، یک حتی بعد همون سری همون پدر وای نمیتونه که مثال برای همون خواجگی برای همون پدر خودش یگان خیر یگان دستاورد از جانب پدر که پدر فخر کنه. این همون مثال میمونه. امام علی هیچ چی دستاورد ای اوجا و یا را همچون راهرو راهی کرد و یا رفتن در اوجا کار کردن. بله جمع کردن صاحب چی این توجی که همین در همون وطن همی اگر همین در همین غمش نتی کو با والله قصه همین رحش راست کو حوزی رحو کی راست هستگیان ای امام علی یگون وابستگی نداره برای که اینا این رها همش پلی قرضن. این در کلای ما هیبو این جای افتخار نیست که رها راست کنه. رها پلی قرضن از طرف خیتوی ما از خیتوی قرضی داریم برای این رها. با در عوض این راه را راست کردن چندین کانای طلا و چندین بایگری تاجیکستان هم در دست خیتویا دادگیم. این یگون جای افتخار نیست که جناب عالی به ما را راه راست کرده. راه را میگم همین تاجیک راه شد راست که بودی خب پولش نتی همین کاردارش نشو کو باور که در همین سرید از کو همه را میگذره میره در بایگری. بچه سالای همین سویت که سیوز عمل همین خواجگی خن محمد خواجگی ما حساب همین 3 و 9 کو باید حساب ما همین بای بدیم بای ترین بدیم. در این جورا کار نمیکنه 10 فرزند بدیم 10 12 آدم یک انسان میخرون میبردن چطور تجارت حاضر میتونیم همون 3 و 9 ما هر یک شخص بگیره ازبکستان یا که روسیه بره نه البته به خاطر چی به خاطر همه راه را وای موندگیان همه چیز در دست بیزنس در دست اویله نمیموند. بله نمیموند رفتن. برای همین ما گفتنیم که این انسانی که واضح خیس شرافت و کرامت و سیاست خیرانمندانه اینا همش بر علیه همین گپای خودش تیار میشود. این خواست که بر دیگر نمود بگه نه که کمک پریپوت کرد و فکرم. خداوند همه را هدایت کنه. سلامت باشید. زنده باشید برادر عزیز. در امان خدا باشید. بهره بردیم ان شاء الله در برنامه‌های بعدی هم همین خیلی فعال باشید برادر عزیز. خیلی شد صداتون نشونده بودیم. الحمدلله خوش شدیم. زنده باشید برادر. سلامت باشید. خب برادر عبدالله حالا به شما سوال من این است که به نظر شما از همون زینه‌های اول چی باید کرد که آهسته به امید حکومت نشده مردم از حقوق خودش دفاع میکردگی شود یک خودش به پای خودش راست می ایستادگی شود؟ این راه‌های به نظر شما وجود دارد؟ هر یک کسی که ملت دوست می‌دارد یک دانش دارد یک فهمش دارد یک فانتازیه های یا اینکه یک ایده های پیش نظرش می آید حتما. آیا چنین چیزها در شما وجود دارد که از کجا باید این ملت سر کند؟ مثلا کلا حق و حقوق خودش رو ملت باید که در وطن اول طلب کردن باید که آموزد. نسل نورس مثال باید که همین کار کند طلب کند که اون چیزهایی که هست در وطن این وطن اونها هست. مال و ملکی که بایگری هایی که امروز روس و امریکا و چین غارت میکند این مال و ملک آنها هست و نباید که یک عائله بالای این مردم حکمرانی کند. نه اینکه یک گویم که کمانده کلا همه شهر و ولایت و یا که کلا که دولت اداره کند و کنترل کند. باید که از اونجا آغاز شود و بعدین مردمی که در مهاجرت از نمیتوند به پررگی از خودش دفاع کند. برای چی؟ برای اون که در همون دولت هایی که گویم که کلا قریب که در همه جا وقتی که دولت که قوی است و شهروند او دولت میتواند در همه جا چی دلیلانه
نوترسیده چیکار کند قدم گذارد. برای چی؟ برای که میداند که در عقیب یا که در پشت وی که از یک دولت پرقوت است. اگر یک احتیاج یک نیازی یا که یک مشکلی با یک مشکلی روبرو شد میتواند که به سفارتخانه زنگ زند از اونها کمک طلب کند. امروز مثال در روسیه باشد اکثر تاجیک‌ها چی دارند؟ حجت‌هاشون 100% همش درست است، انداز میسپارند، لیکن در پیش چشمی خودی همونها حتی در نوارو میگیرد میدرونند میپرتوید. در کامپیوتر ثبت شده است، میگیرند از کامپیوتر چیکار میکنند؟ کور میکنند. به درد اونها هیچ کس نمیبیاید. نفر همه چیز قانونی بود، میتوانست میگفت که با آواز بلند میگفت که حجت‌های من 100% درست است، لیکن یک سرژنت یا که یک لیتنانت یا یک کاپیتان میبیاید همون کاغذ میدرونند میپرتوید. قانون امروز یا که پاسپورت روسی یا حجت روسی اینقدر بیقدر شده است، مانندی چی همون کاغذی که برای حاجتخانه استفاده میکنند رنگ همین است. امروز میدهند فردا میدرونند یا که فردا میگیرند. اگر که یک دولت قوی باشد اون دولت قوی شهروند دولت قوی همین گونه رفتار با شهروند امریکا کرده میشود؟ نمیشود. فرانسه و بریتانیا و دیگر دولت ها در روسیه همین گونه رفتار میکنند؟ نمیکنند. برای چی؟ برای آنکه اگر که همین گونه رفتاری نادرست نسبت اونها شود اونها به سفارتخانه زنگ میزنند، سفارتخانه چی رو روان میکند؟ در همون وقت و زمان یک گویم که ادوکات روی میکند برای حمایه همون شخص، ترجمه روی میکند. که امروز صدها جوانهای ما رو تهمت کردند، بردند، زندان کردند، کشتند. هر کاری که بالای مردمی تاجیک روا دیدن سفارتخانه ممکن در بعضی حالتها یگان ادوکات یا که ترجمه روان کرده باشد، لیکن در 99 حالت سفارتخانه یگان کاری کردگی نیست. بعضی حادثه ها شدگی است که به سفارتخانه همه حامی های حقوق تاجیک زنگ زدگی هستند، گفتگی هستند که این گونه مشکلات است. نفرهایی که در سفارتخانه کار میکنن اونها ترسیدگی هستند اومدن. برای چی؟ برای اینکه اونجا فیزبه روسیه داخل دارد. از برای همین وقتی که ما دولتی ما ضعیف است ما نمیتوانیم که آزادانه از حق حقوق خودمون دفاع کنیم. میفهمید؟ در پیش روسیه یا دولت یک ابرقدرت دولتی ما قدر ندارد، حالی ما نه. میفهمید؟ درست. حالا یک نفر از واتساپ زنگ زدن کو ببینیم چی میگفته باشم بعد صحبت ادامه میدیم. واتساپ بفرمایید. الو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر آقای شوکت آقا. و علیکم السلام و رحمت الله. امیدوارم خوب هستید برادر جان. زنده باشید. برادر برنامه‌تون بسیار برنامه خوب، برادر عبدالله بسیار صحبت‌های خوب کردن. منم چی گفتنیم که امروز نمساله وزیرای تاجیکستان باید چی میگم اچار میدادن اگر خطا نکنم. من به همه وزیرها چی گفتنیم؟ همون وزیرها در وظیفه خودشون اجرا کرده نمیتوانند. درست یا که نیست؟ در پارلمان تاجیکستان نه بحث نه مبارزه، قانونهایی که پیشنهاد میکنن برادر جان به منفعت ملت نیست. او وزیر باید وظیفه خودش دانه. هر یک قانونی که میبراید باید بینه که همه قانون برای ملت فایده آور است یا نه. آنها از سحر تا بگه خاموشی را به خود همچون وظیفه گرفته گیرن. اگر گویا که تکمچی سبز میجقه سرخ میجقه. زندگی خودشون که خوب است، زندگی مردم باور کنید در صفر ترگیده زندگی ملت و ملت تماما در این قصر سال ذره خدمت هم کردگی نیست.
از حساب میلاد راه ساختن اینا رو گفته گذاشت برادر ما عبدالله خدا مرشون دراز کند. تمام بیزنسی در تاجیکستان است زیر نظارت یک عائله است. درست میگه ما با یگان تا تجارت کرد نمیتونیم. در روسیه مثلا گندم باز درست پس گندم رو جمع آوری میکنن باور کنید 5 تن 10 تن میشود 4 تن میشود 4 تن 5 تن میشود. همین من میتونم برم دیگه کسا میتونه برم مثال گپ تامینات مثال گپ میلاد ارتشکا مثال گپ چیزایی که مثال گپ با میلاد مثال گپ همین ضرورت میتونیم ما بریم مثال گپ بیزنس نه که ما که در اومدیم الان که یک نرخی میمونه در تماج نموده که باید ما دیگه باور کنید بانکروت نشیم فروختن کجا رفتن دیگه نمیتونیم. روسیه هم مثال گپ دیگه وزنش دیگه برادر کار و بار فزنش دیگه امروز بار یک خبرها برام با مردم قطعی نشر زیاد میکنم فیلوس این 2004 دیگه باز زیاد میگیرم برای هر یک مهاجر از کجا میابه کار رفتنشان تنش دیگه هر روز ظلم بالای ظلم دیگه کجا رفتن رو نمیتونیم برادر با کی مراجعت کنیم نه سودش مثل دیگه کار میکنه نه پروکراتورش کار میکنه تمام در اداره ها میری باور کنی فقط کسیت نگاه کرده در حال همون وقتی کارش میری علاقه نیست کدام بستان شراب در راه هم خدا نگهبان تو باشه سربلند خون آباد باشه برادر جان سلامت باقی باشید درمون سلامت باشید تشکر جان. بله بسیار به چیزهای مهم این برادر هم اشاره کردن. نگاه کنید عبدالله اصلا ما عادت کردیم از پرابلم گپ زنیم برای چی من به موضوع امروزه با آخرش سوال موندم برای که ما عادت کردیم بیشتر از مشکلات گپ زنیم و از حل مشکلات گپ نزنیم یعنی راههای مشکلات رو درباره جستجویش حرف نزنیم بیشتر عموما به همه چیز سخت عادت کردگی هستیم. من یک چی دارم یک نیت دارم که انشالله در همین روزهای نزدیک یک برنامه دیگر بجز این برنامه مردمی یک برنامه دیگر آغاز کنم که در آن یک نفر مهمان داشته باشم از اهل نظر او درباره مشکلی شکایت نکند گپ نزند بیشتر مشکلی من گویم درباره حلش گپ زند یعنی هم مشکلی هست دیده شدیم همین مشکلی ما دیده شدیم که همین مشکلی هست لیکن حلش چی در این باره یکی از راه‌های به نظر من یکی از راه‌های خلاصی از همین حالت‌های امروزه ما از گفتن مشکلات گذشتنمون به گفتن حل مشکلات است یعنی عادت کنیم که حل مشکلات بیشتر پیشنهاد شود حل مشکلات مثلا اگر با بازار یک چیزی حل شده پیشنهاد کرده می شود چیزی خام نه با بازار مثلا گره میوه میپزد چیزی پخته رسیدگی با بازار پیشنهاد میکنی یک اشیای خام میگیری و میبافی از و یک چیز درست میکنی همین چیزی درست کردگی در بازار پیشنهاد میکنی و امروز هم و از بین اونها بعد خریدار در بازار همین تو تونیگ میکنی چیزتا درستش میکنی و خریدار دعوت میکنی بیا بهترین از بهترین گفته داد و فریاد میزنی لیکن خریدار میبوی یک نظر میکنه دو میرود از اون همسایت میخرد اینی توی نه یا اینی دو نفر اصول تاجری نشستگیه و دکانش وارد میشود از او خریداری میکند از تو نه تو داد میزنی میبیاد میبیند پیشنهادت میبیند گذشته میرود
و برای همین هم امروز وقت اون اومده است که وقتی گفتن مشکلات ها درست است، یک مشکلات ها درست است، در برش حل مشکلات ها رو گپ زده با بازار ایده ها پیشنهاد کنیم و در اونجا علاقه مردم که از ایده پیشنهاد کنی مثلا گریم کار میگیره، ایده های زیاد به بیان که میبیاید، حتی به حکومتدار هم حکومتداری آسان میشود، به مخالف هم مخالفت کنی آسان میشود، به مردم هم با حکومت با مخالفت رفتار کردن آسان میشود و چگونه حقوق خودش را در داخل در خارج دفاع کردنش هم از بین همون ایده ها میگیرد. اما در ما این حال بیشتر از آن که درباره حق حقوق ها گپ زدگی باشیم، حل مشکلات گپ زدگی باشیم، همین مشکلات وجود دارد بله حلش چی است گپ زدگی باشیم، این خیلی حالت در ما کم است. من فکر میکنم یکی از کمبودی های جامعه همین است که ما در همین روز هستیم و نظر شما در این باره چی است؟ نه کار خوبه برای خودتان انتخاب کرده، سوال دادن دیگر انسان باید بگذار کوبت تحلیل کند آموزد بعد جواب دهد، لیکن طرفدار شما هستم البته. بله همین، لیکن مشکلات هم خودش را اهل نظر میدوند همین خیلی و چی میکند، لیکن وقتی میبینی اصلا درباره خود همین مشکلات موجوده که علاقه در رسانه ها خوندیم، شنیدیم، در شبکه های اجتماعی دیدیم، از گوش به گوش آمد، همه رو دیده فهمیدیم، در همین باره گپ میرود، یعنی بازرسانی میشود، مشکلات بازرسانی میشود، لیکن از حل مشکلات گپ زدن خیلی کم شده است. یک چیز است یک چیز است، اگر که گویم که در حقیقت انسان مبارز باشد، در حقیقت گویم که وطن دوست ملت دوست باشد، بله امروزه حاکم بسیار خطاگی‌هایی دارد، بسیار ظلم‌هایی دارد و یک نفر مبارز شد. برای چی مبارز شد؟ با همون مثال عملکرد امروزه حاکم راضی نیست. بله باید آن چیزی که شما گفتید فرقی نمی کند شوکت جان یا شوکت محمد یا که کبیری یا محمد اقبال یا که دیگر نفر یا امام علی رحمان همون چیز پیاده کند و به مردم آسان شود، یا که فقط خودتان میخواهید که بیاید بعد همون پیاده شود و به مردم خوب شود. اگر که در حقیقت مخالف ملت دوست است، دین دوست است، وطن دوست است، مثلا چیکار میکند؟ حتی که بگذار در حاکمیت رحمانوف هم باشد، رستم هم باشد، با یک نفر دیگر هم باشد، باید چیکار کند؟ پیشنهاد کند، پیشنهاد درست کند. آن چیزهایی که امروز حاکم دیده نمیتواند، برای چی؟ برای که حاکمیت یک چیزی وزنین است، خیلی دشوار است. بعضی آسان میگن نه، برای که وقتی که ده حتی که کم تا صاحب پول شوید 1000 نفر انسان پیشتان میگوید، اکا میگوید، حاجی میگوید، رئیس میگوید، قاری میگوید، هر عنوان ها برای شما میدهد. بله چیزی سیاه را وقتی چشم شما و سیاه میبیند، یک نفر پیشتان میگوید میگه که حضرت میگوید و سیاه نیست و جگر رنگ است، میفهمید؟ یا سرخ است یا سفید است. و این وقتی که یک نفر میگه که این سفید است با 4 تا دیگه در قفاش ایستادگی است، درست است گفته میستند، میفهمید؟ از برای همین ممکن بعضی حالت ها میشود که معلومات عمیق و دقیق و کلا گلوبالی همه جغرافی تاجیکستان امروز حاکم درک کرده نمیتونه. لیکن وقتی که این تنقید ها میشود، اشاره کرده میشود، گفته میشود که انا اینجا، انا این حادثه روی داد، سبب حادثه در بسیاری حالت ها رئیس های شهرها، مقامات ها، سود و پروکراتورا همون منطقه یک مشکلات شدگی است و چیکار میکنند؟ پنهان میکنند، به ولایت نمیرود، حالی نگویم که به مرکز. از یک شهرچه تا ولایت معلومات اونجا چی میشود؟ پنهان میشود یا معلومات دروغ برده رسانده میشود. از برای همین وقتی که یک انسان در حقیقت مخالف است، میخواهد
خوبی برای این ملت فرقی ندارد. بگذار همون پیشنهاد درست است، به منفعت ملت است، به منفعت مردم است، باید که پیشنهاد کند. نه اینکه فردا وقتی من اومدم بعد پیاده میکنم و دیگر مردم همی دهنش واز همی کشاده میماند که انا شوکت محمد اومده وقتی رحمانوف کردن نتونسته این کار شوکت محمد اومد و کرد. اصلا میدونی چی؟ اصلا امروز وقتی اون اومده است که تو مخالفی، یعنی مخالف مضمونی ندارد که بین همین سترکتوری سیستمی دولتداری امروزه روزی نیستی، به برنامه های دولتداری امروزه روزی نیستی، لیکن هر روزی نبودن تمام نگو. تو چی میخوای خدا؟ در روی میز تو خدا چی میخوای؟ پیشنهاد کن. یعنی مخالفت این است که از جایی که من صرفا میروم، مخالفت این است که تو ایده ها تا برنامه ها تا پیشنهاد میکنی، میگوی که باید دولت انمی در سیستم دولتداری این چیز وجود داشته باشد، این خیلی برنامه ها برای پیشرفت وجود داشته باشد. تو ایده ها پیشنهاد میکنی، تونستگیش دولت میکند، نتونستگیش از اودش نمی براید، تو میگوی که من از عاقبش هستم برای پیاده کردن. من باور دارم این برنامه ها وجود دارد، من باور دارم که این حکومت اجرا کرده نمیتوند، لیکن من میتوانم و اصول های توانستنش هم بگویی که مثلا انمی قدر قسمشه مثال گریم من میگویم، لیکن از برنامه هایی که تو پیاده کردن میخوایی با دست انمی حکومت امروزه پیاده شود، برای تو چی؟ آمدنی تو مثلا گریم در سر قدرت بودنی تو بعضی میگن نیست سیر است باید همون رویم سونی میگوییم. کلا این نادرست است. نگاه کنید، نگاه کنید یک چیز انا برای همین امروز ملت از دل خود مخالفی من مخالفم میبودم، یکیش میبرد اینام گنده، ویام گنده، حکومتام گنده، امام علی هم گنده، کبیری هم گنده، همش گنده، فقط خودش نقص مایلش. از همین خیلی آدم‌ها دیگه ملت میپرسیده شود که تو خودت چی برنامه داری؟ چی میخوایی؟ بغیر از همین ملت بد کردن، همه مردم خدا بدن برای تو خودت نقص مایلش. پیرمرد نقص، جوان نقص، انسان خوبی بهترین که غیر خودت دیگه هیچ کس وجود ندارد بهترین مایلش. تو در بغلت چی داری برای ملت؟ یک پیشنهاد کن بینین مردم این طلب از همون بد نویس ها، این بد وای بد، نیمی لکسیکون حقارت، نیمی لکسیکون بد گفتن، مثلا گریم یک مقاله می نویسد در نیمی لکسیکونش مثلا چی دارد؟ تحقیری طرف مقابلش یا تحقیری یک نفر نخبه ملت یا یک سیاستمدار یا امام علی رحمان یا بچه گچش. همین در برابر امام علی رحمان الटरनेटिव چی برنامه داری؟ در بغلت چی داری؟ روی میز گذار، یک ملت ببیند، یک پیشنهادی ملت کن. نمیتونی دم تا بگیر. درست است. نگاه کنید درست است. این چیزهایی که شما میگوید درست است. اگر که مخالف یگان پیشنهاد ندارد، فقط تنقید کردن، هر همون نفری که امروز مخالف نیست میتواند که یک کانال کشاید در همین یوتیوب، هر روز برنامه ها نو به نو مشکلات تاجیکستان میبروید. رحمانوف گناهکار گفتش میتواند همین گونه برنامه برده میتواند، لیکن اگر گویم که کلا مخالف امروز حل مشکلات گپ نزند، و حل این مشکلات گپ نزند، چی است؟ مانند حزب‌هایی که امروز در داخل کشور هستند، یگان رقابت با حزب رحمانوف نیست، مانند هموها می شود. فقط اونها خاموشی را انتخاب کردن و الटरनेटिव یگان چیز ندارن که برای مردم پیشنهاد کنند. این مخالف چی است؟ در بیرون فردا میبیاییم، پس فردا میبیاییم، 10 سال گذشت با 10 سال دیگر میگذارد، بیسته که نبیره ها کلان شد، بعد اونها میبیاین. میفهمید همین گونه میشود. کلا که از برای همین فرقی نمی کند. شما فردا میبیایید، پس فردا میبیایید، ممکن نمیروید،
لیکن باید که مشکلات جامعه، مشکلات دولت، کشور، منطقه گپ زده شود و حل مشکلات باز گپ زده شود، اشاره کرده شود و نفرهایی که صاحب علم هستند، صاحب مرتبه هستند در ملت نادیده گرفتن، نادرست است. اونها را تکلیف کردن در کلاس اومده فکر و نظرشون، اندیشانشون گویند. در اون حالت یک تغییرات می شود. از برای همین باید این ملت خودش چکار کند؟ یکم که همون عهده‌داری، همون وظیفه‌ای که به گردنش هست، همون را چکار کند؟ صاحبی کند، همون را به دست گیرد. تا اون وقت که ملت نخواهد کو فرق نمی کند یک انسان عادل، یک انسان عادل، انسانی خدا ترس بالای حکومت بیارد، از همون این ملت ظالم میسازد، میفهمید؟ قاتل میسازد با لگنبرداریش و با همین چکنوش و جنابگویش و دیگر. یک مرد، من نمیدونم، من به الله قسم که شرم میدارم و وقتی که مردم بیان تعریف یک مردی که تو هم مرد هستی، اینقدر تعریف برای چی اینقدر میکنی؟ یا که رحمانوف نمیدونم عینی رفت یا که پنجکین رفت، کجایی رفت، از کجای یک موسفید آوردن، جناب عالی همکورستان بودیم، ما از همون وقت میدونستیم که الله برای شما نظر کرده است. او بدبخت اینه نگاه کنید، از 70 گذشتگی موسفید اینقدر افسانه از کاغذ خونده ایستاده است. این حالت ملت اینگونه باید بها داشت. وقتی که موسفیداش لگن بردار است، میفهمید؟ مرداش جسارت ندارن، ناموس ندارن، حیا ندارن، حتی همون چیز در وقت جوانی گوییم که هم با همکورسات میدونستی که الله به همین جناب عالیتون نظر کرده بوده است، به کاغذ گو، برای که او فکرهای تو است کو، از کله تو است کو، برای چی از کاغذ میخونی؟ بله. دیگرها قرصک میزنن. این یک شرمندگی. از برای همین تا اون وقت که ملت، مردم همین چیز نخواهد، طلب نکند از حق حقوق خودش و اون چیزهایی که مشکلات جامعه، مال و ملک ها، بایگری های دولت 100% مالکیت دیگر دولت شده ایستاده است. بعضی کانها را تاجیکستان چیکار کرد؟ اول 50-50 کانها را شرطنامه کرد، بعد 2 سال 5 سال او همون اکسیایی که هست با پررگی فروخت به دیگر کشورها. امروز کانهای تاجیکستان از آن دیگر کشورها است. همین کان سرمه که دیروز سفیر امریکا چی کرد؟ رکلام کرد، اگر دیده باشید. بله. کان سرمه اگر نمیدونم پنجکت است که جا هست یک کان سرمه تعریف کردن، اما کان سرمه اینجا کار رو دیگر برفته با همون نفر کارگرانی که در همونجا کار میکنند با همون ها ملاقات کرد. اگر خطا نکنم سال 2005 امریکا یک نفری که گویم که ثروتمند امریکایی با تاجیکستان شرطنامه میبندد، 49 بر 51% اکسیای کان سرمه از آن تاجیکستان است، 49% از آن او سرمایه‌دار است. سال 2006 تاجیکستان میگه که ما نمیتونیم به این کان سرمایه گذاری کنیم، 51% اکسیه به همون سرمایه گذاری امریکایی میفروشد. امروز او کان 100% از آن سرمایه دار یک امریکایی است. میفهمید؟ این به چشم مردم خواب پوشیدن است، مالکیت مردم خصوصی کردن است، خصوصی از آن دزدیدن است، از آن دولت نه. اکنون امریکایی می آمده است اونجا، همون گویم که ماشین های کارکرد می بیارد میماند و بعد این سرمه را کارکرد میکرده است، در اونجا تاجیکا کار میکنند، کمتر پول میگیرند چند قدر، بعد این از همون سرمه که کارکرد میکند استحصال میکند و میفروشد و انداز میسپارید است. میفهمید؟ میلیاردها دلاری که از همون فروش سرمه یک تاجر امریکایی میگیرد. با تاجیکستان یگان چیز نیست.
توجیکستان حق ندارد و چی است اندوسپور است برای آنکه 100% چی اکسیه او کن از آن یک شخص تاجر است این گونه حالت ها چندین باشد بعد سفیر امریکا آمده برای ما 4 سوم پول دهد یا که یک نوار کند مردم ما خرسند است که انک جو قرمه شما بله باید که این چیزها گفته شود برای چی ما مال داریم همه چیز داریم ما قشاقیم گداییم بالای ما ظلم میکنن نه آبرو داریم نه عزت داریم نه شرف داریم از برای همین این چیزها گفته شود حل این چیزها باید این کانها از آن مردم است از آن عائله نیست از آن مردم است مالکیت مردم است این باید که از این کانها را کارکرد میکردن برای منفعت مردم استفاده میکردن از پول این فروخته شده گویم که مواد یا سرمه مکتب ها ساخته میشد بلنیچه ها ساخته میشد راه ها ساخته میشد مکتب های بیپول دانشگاه های بیپول بلنیچه های بیپول برای مردم میشد ما این چیزها را نداریم و حتی در این بابت حرف زدن در حق و حقوق نداریم میفهمید در تاجیکستان از برای همین مردم تا اون وقتی که جسارت مردانگی را به دست نگیرد نخیزد از حق حقوق خودش دفاع نکند در تاجیکستان تغییرات نمیشود لیکن به مردمی که امروز در مهاجرت از حل و مو برنامه که شما ماندید که این تا کی دوام میکند این چیز در روسیه دوام کردن میگیرد این خاتمه نمییابد میفهمید من 10 سالهای نزدیک خاتمه مییابد مردم تاجیک همین خیلی خوب خرسند زندگی میکنن گفته من تصور نمیکنم همین بالای مثالی گپ کبردینس ها اینگوش ها چیچن ها مثالی گپ کرکایس ها و غیر ملت هایی که در قفقاز بودن از سال همین گویم که از شاهی روسیه بین اونها جنگ بود سال 41 و 45 و غیر اونها رو از اونجا دپورت کردن قزاقستان بعد این برگشتن با ظلم تا امروز ظلم هست میفهمید اونها را قبول نکردن میفهمید به صرف خودشون قبول نکردن ما را من نمیدونم اونها کلا قبول نمیکنن با این چیز من باوریم 100% است برای چی این چیز نمیگویم برای که این ملت پرست است از همه خودش رو بالا میدوند دیگه همه رو پست میدوند کلی مشکلات جامعه رو گردن دیگرها زدن رو دوست میدارد یا که بار کردن رو دوست میدارد حتی که در همین اروپا بعد سال 41 و 45 وقتی که جنگ که تمام شد اروپا همش چی بود ویرانه بود در انگلیا نفرهای از پاکستان و از بنگلادش و از هندوستان آمدن ساختن فرانسه را نفرهای از تونس و مراکه و همون طرف ها آمدن ساختن چرا بلگیرم همین گونه است مراکه الژیر نیدرلندی همین گلندیا ترکا و مراکنسا آمدن گرمانیا هم همین گونه است ترکا آمدن سالهای 50 نفرهایی که بعدی که شوروی پاس خورد که آمدن امروز میگن که اینها آمدن همه جا رو چیکار کردن رسوا کردن حالا که اونها را بابای اونها این ترک و الژیر و دیگر ملت هایی که مسلمانشین بودن سنگال و چی 70 سال پیش آمده بودن به این منطقه میفهمید از برای همین این انسان ها به کل انسانیت نفرت دارند این ملت من به اون نفرهایی که امروز در داخل روسیه هستن گفتنی هستم که امکانیت که شد می توانید که به دیگر کشورها حرکت کنید کشورهای غربی مورد با کشورهای گویم که ژاپنیا یوژنی کره استرالیا نوی زلندیا و دیگر کشورهایی که است که رشد کردگی هستند من برای شما کلا شخصا من وعده داده نمیتونم که همه چیز بعد 1 سال 2 سال یا که 10 سال در تاجیکستان خوب میشود و شما میگردید به تاجیکستان میرید همه زندگی چی میشود عالم گلستان میشود گفته نمیتونم لیکن اگر که
شما حرکت کنید به جایهایی که میتوانید که هم پول خوبتر پیدا کنید، هم زندگی خوبتر داشته باشید. اگر که بعد 10 سال تاجیکستان گل شکوفا شد، عدالت شد، شما میتوانید تمام چیزی که جمع کردید فروشید به تاجیکستان بیایید در تاجیکستان زندگی کنید. لیکن در روسیه زندگی کردن خوب می شود گفتن. کلا من بسیار و می تحقیقات‌ها را گوش کردم، چی کردم، در آینده باز از حساب دموگرافی، مشکلات دموگرافی در روسیه باز بدبینی نسبت مهاجران زیاد شده میگرد، از حسابی که تولد که خیلی کم بود و انسان ها مرده ایستاده از روس ها و مهاجرها سال از سال زیاد شدن میگیرن. از برای همین امکانیت دارید نفرهایی که در روسیه مهاجر هستید فرزنداتون به زبانهای عربی، انگلیسی، زبان چینی و غیر زبانهای بین المللی آموزانید و در زندگیشان فرقی نمی کند. در تاجیکستان است، بیرون از تاجیکستان است، در زندگیشان لازم می شود. از برای همین کلا همین پیشنهادها رو من داشتم. میخواستم که با همین سخنهای خودم خاتمه دهم. تشکر زیاد برادر عزیز. سلامت باشید، زنده باشید. خیلی زحمت کشیدید. سلامت باشید، سربلند باشید. اگر که دویگو میشه فکر نظری من شما ناراضی باشید و مسکین مردم باید اصلا نگاه کنید، در بسیار چیزها هر دو ما هم نظر نیستیم. این مضمونی ندارد که باید من شما دست به گریبان باشیم به خاطر که هم نظر نیستیم. فقط همین یکدیگرمون حقارت کنیم. باید ما را متحد میکردگی، ما را هم نظر میکردگی، دست به دست هم میدهاندگی، این محبت وطن است. این دیانت من شما است که دین میگوید باید ما متحد باشیم و بر اسم خداوند در یک جایگی چنگ بزنیم و متفرق نباشیم، تفریقه نباشیم. این تعلیمات دینی من شما است و ما رو متحد میکردگی این است که من شما یک نیت و یک مقصد داریم، میخواهیم که دیگه اهل اویلمون، خیشو تبارمون، اهل دیارمون از این زجر، از این ظلم، از این عذاب، از این شکنجه، از این سرخمی نجات بیابد. اگر ما همین مقصد در سر وجود داشتگی باشد، بدگویی هم از بین می رود، بدبینی هم از بین می رود، این کدورت و همه کینه و اینها از بین می رود و همه میفهمد، درک میکند که باید دست به دست هم داد. همین باور کنید امروز یک کودک 8 ساله 10 ساله که به همین فکر است که در تاجیکستان یک دیگرگونی شود، به همه مردم تاجیک نیاز دارد. بله، ما بزرگانی مثال گیریم نخبگان ملت را میخواهیم بدنام کنیم و از همون میدان دورش کنیم، دفش کنیم مثلا گیریم. اما در اصل نگاه کنید دوستان عزیز، هم ملتان، هم وطنان، هم دینان عزیز، هم زبانان عزیز، یاری دوستان، چند کسانی که خود رو مخالف میدونید، همین یک کودک 8 ساله یا 10 ساله که در سرش فکری این است که باید در تاجیکستان یک دیگرگونی به میان بیاید، برای مخالفان ضرور است. و باید دست به دست هم بگیریم، با هم بپیوندیم، با هم کار بکنیم. برای همین امروز باید دونست که کسانی که زبانشان به بزرگان ملت تیز میکنن، زبانشان برای نخبگان ملت تیز میکنن، با اهل سیاست که اونها میخوان در تاجیکستان یک دیگرگونی شود، گجا رسد به یک کودکی چی؟ بیاید دست به دست هم بگیریم. ایده هست، فکر هست، نظر هست، بکاریم. حکومت توانست، نتوانست برویم همون ایده من رو اجرا کنیم. حالا بدون هیچ ایده،
بدون هیچ برنامه‌ای که مثلا گریم برای بهبود ملت روی میز نمیگذاری و یک چیز گفته نمیتونه که مثلا گریم حکومت از داشت نبرآمده شده است. اول برنامه ها رو بیار، بگو که این برنامه های است که ملت نجات میدهد، از سرخمی نجات میدهد، از عقب کشی از عقب روی نجات میدهد. باید این برنامه ها در تاجیکستان اجرا شود. وقتی میبینی که اجرا نشده است میگه که این حکومت از دستش نمیبرد، من میرم اجرا میکنم. به نظر من باید سیستم مخالفت، دعوای مخالفت به این طرز، به قول این نظر شخصی من است، نمیدونم تو چه اندازه درست میگم، این نظر شخصی بله درست است. نه کلا که فکرهای نظرهایی که شما گفتید مرا حتی که خرسند کرد. در این مسئله من چند سال پیش من برای شما یک پریتنزیا کرده که بودم کی برنامه تو نشون تین گفته. از برای همین خیلی خوب است که اگر که کلا نه که مخالف مردمی تاجیک سرجم شود، البته این به منفعت خودی مردم است، به منفعت نسل آینده این ملت است و به منفعت گویم که تاجیکستان است و کلا که به کل انسانیت این یک منفعت فایده آور است. از برای همین با فکرهای شما راضی هستم. با اجازت شما من خارج میشم. سلامت باشید، سربلند باشید. اگر شدیم با صحبت کردن میگیریم. از برای همین رفت روان یک چوبه چای نوشم. خوب سلامت باشید. اکو خدا باشید. زنده حالا دوستان عزیز، من هم به این نظرم که حالا از مخالفان چی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان است، چه انجمن آزاداندیشان است، چی اسوسیاسیون مهاجران است، چی وطندار است، چی بی وطن است، چی گروهی 24 است، مثلا گریم در برابر حرف زدن از مشکلات باید من بعد الटरनेटिव پیشنهاد کنیم. این کار شده است، کرده شده است، نتیجه نداده شده است. باید این کار رو کرد که نتیجه بدهد. همین چیز رو در بغل داری، همین ایده رو در بغل داری، مرحمت پیشنهاد کن برای ملت. حکومت تواند گرد اجرا کند، نتواند هم این رو کرد، این رو نکرد، این رو کرد، این رو نکرد، این رو کرد، این رو نکرد، نتوانست کردن. با کدام سبب ها نتوانست کردن؟ به نظر ما این خیلی چیها دارد که پیش روی حکومت میگیرد و نمیتوند کردن. لیکن من میتونم کردن. با کدام دلیل ها کرده میتونی؟ یعنی این دلیل های من شاید او دلیل ها هم به نظر بگیرد حکومت به اجرایش سر کند، از او نوبکاریاش دست بکشد، از احمقیاش دست بکشد. شاید سرفام نرفته شده باشد که همین کار رو چخیل پیاده کرد، مهاجر چخیل به تاجیکستان برگردان، یا که مهاجر رو چخیل از همین حالت امروزش نجات داد، از جبر و ظلم و شکنجه، کشته شدن و شرط خوردن و لگد خوردن و تجاوز شدن چخیل باید نجات داد. حقوق او را چخیل باید محافظت کرد. و برای همه این باید یک چیز داشتگی باشه. و فکر میکنم کسایی که آواره بدگویی هستید یکون چیز داشتگی باشید برای ملت پیشنهاد کنید. و پیشنهاد من از ملت هم از مردم هم همین است که نفرانی که آواره بدگویی نسبت برادری خود، نسبت اطرافیان خود هستند، اونها را باید مجبور کرد که چی داری بیا، کنی پیشنهاد کنی چی گفتم میتونی برای دولت داری تاجیکستان، چی حرفا داری که در خوری کار باشد، تو چند روز سرفم میروی مایله است، مشکل همه گفته میتونه، لیکن چی داری گفته تو نمی، تو این خیلی مردم مثلا گریم یک مقول خلقی بدهان نلوگ نیست، این بدهان نلوگ نیست گفته همه گپ همین سر دادن به هوا سر دادن نگیریم. اول در برابرش بگیم که ما چیکار کرده میتونیم، از اون چی میبریم.
به همون برکشیم بعد گپ زن شویم. سلامت و سربلند و پیروز باشید تماشاگران عزیز. همینجا طول 4 ساعت است که صحبت میکنیم و انشالله از نظرهایی که در چت یوتیوب کرده شدن خیلی خوش شدم، اکثریت استقبال کردن. به یکی نفرانی که از این برنامه امروزه استقبال کردن تشکر میکنم. از دوستانی که فکر و نظر دارید خواهش میکنم در برنامه‌های آینده شریک شوید. نظرهای یکایک شما برای پیشرفت کشور ضرور هستند، لازم هستند. و دوستان عزیز از یکایک شما خواهش میکنم تگمه لایک رو پخش کنید. همگی 100 نفر تگمه لایک پخش کردند و این به نظرم کم است. از همگی از 4/1 مردم که تماشا میکنه یا 5/1 تگمه لایک پخش کردن. خواهش میکنم تگمه لایک رو پخش کنید و پدیلیت کردن هم لطفاً فراموش نشود. دوستان عزیز لینک نوار رو به دوستانتون فرستونید. یگان پیشنهاد است، یگان گفتنی دارید و یگان خبری هست و این رقم ما چی ویدیو هست چی صدا هست فرستونید، ما حتما به این نوبت میگیریم. یگان پیشنهاد برای ما دارید، برای پیشرفت رسانه‌ای ما دارید، برای پیشرفت پیام تیوی دارید، حتما نویسید، گپ زنید، گوش میکنیم. یگان پیشنهاد همکاری باشد. یگان نوار اگر مونتاژ کرده میتونستگی باشید و اگر این پیشنهاد شما حتی برای در عوض جبرانش باشد و اینقدر طلبش زیاد نباشد، آماده هستیم. کسانی که میخواهید میتوانید نوار آماده کنید و با ما همکاری کرده میتوانید. مرحمت دوستان عزیز به همین رقم بنویسید، به واتساپ بنویسید، حتما همکاری میکنیم و انشاءالله که با همین همکاری ها دست به دست هم گرفتن ها پیش می رویم. سلامت و سربلند و پیروز باشید. با شما بودم شوکت محمد، یکی از کمترین برادر دادر شما. در پناه الله تا دیدن دیگر.